نمیدونم چجوری معرفیت بکنم. توی دیسکریپشن جایی که داشتم میخوندم از این تایتل یه پاراگرافی هست و خودم معمولا آدما رو خیلی معرفی نمیکنم، به خاطر اینکه احساس میکنم آدما رو نباید خیلی با تایتل معرفی کرد. ولی صرف این که بدونیم با کی یا با چی داریم صحبت میکنیم، چیزی که من ازت خوندم اینه: فرزین فردیس، متولد 1360 در کرمان، کارشناس مهندسی برق و کارشناس ارشد مدیریت اجرایی دانشگاه صنعت شریف، عضو مؤسس هیئت مدیره شرکت‌های پارس تابان، سواسل، عضو اتاق بازرگانی تهران و مدرس دانشگاه تهران و شریف. این توضیح چقدر در رابطه با فرزین فردیس همچنان درسته؟ طبیعتا جایی مثل محل تولد و کرمان و نمیدونم درسایی که به مدرک دادن و اینا درسته. شرکت ها هم آره، همونایی که گفتی پارس سامان و غیره رو خودم در واقع درشون بودم و زمانی که تأسیس شد. و از میون این آیتمایی که گفتی فقط اون تیکه معلمی کردنش الان خیلی رخ نمیده، یعنی 4 سال اخیر متاسفانه فرصتشو نداشتم که دیگه معلمی بکنم، علیرغمی که قبلش 10 سال متوالی معلمی کردم علاوه بر کارهای دیگر. و ویدیویی که من شما برای اولین بار دیدم که باعث این آشنایی ما با هم شد، یه ویدیویی بود که من شما رو خیلی خیلی دغدغه من دیدم در رابطه با اتفاقایی که توی ایران داره میفته. یه ویدیویی بود که داشتین صحبت میکردین و مضمونش این بود که اصلا نمیدونستین از کجا باید شروع بکنین. از رفتن مهاجرت جوونا داریم صحبت باید بکنیم، از تحلیل نیروها و بسته شدن استارتاپ‌ها داریم صحبت میکنیم و فکر میکنم دلیلی که داشتیم اون صحبت‌ها رو میکردین به خاطر پوزیشنتون توی اتاق بازرگانی تهران بود که من راستشو بخواین وقتی خودم ایران بودم اسم این اتاقات انجمن صنفی، اتاق بازرگانی، ولی من هیچ وقت نفهمیدم که واقعا اینا چی کار میکنن یا وظیفه‌شون چیه یا تا حالا نتایج کارهایی که کرده بودن چیه. البته میدونم دارم بی لطفی میکنم، میدونم که بچه‌ها رو میشناسم که توی این انجمن‌ها بودن و نتایج خوبی گرفتن، ولی نمیدونم برای من همیشه عضو انجمن اینا خیلی تایتلایی بوده که برای من قابل درک نبوده. میشه بهمون بگی توی اتاق بازرگانی تهران که فکر کنم قسمت دیجیتال و تحول و یه همچین تایتلایی داره، چی کار میکنن؟ به من اگه اجازه بدی اول بگم مثلا فلسفه وجودی اتاق بازرگانی در دنیا چیه و بعد حالا ایران احتمالاً وضعیتش چیه و بعد حالا به این اصلا که کاری میکنه یا نه میشه پرداخت. ببین تو دنیا اتاق بازرگانی اصولاً به خاطر این به وجود اومدن که یه زمانی تجار و بازرگانا یه محموله رو از یه جایی میخواستن به یه جای دیگه بفرستن، صادر بکنن، بعد مثلا راهزنا میرفتن و آسیب میزدن وسط راه، دزدی میکردن یا مثلا اتفاقای دیگه میافتاد، یا یه جایی از راه خیلی ناامن بود، جاده خراب بود، هزینه براشون زیاد داشت، یه بندری نیاز به کار داشت و اون وقت دولت هم خیلی دغدغه اینو نداشت که هر دولتی کار به دولت ما نداریم تو اون زمان که مثلا بخواد این راهزنا رو مثلا سر و سامون بده، جمعشون بکنه یا اینکه مثلا اون مشکل رو برطرف بکنه. یه تعدادی از تجار اولین بار مثلا کشور فرانسه دور هم جمع میشن و با هم فکر میکنن که خب بیا به جای اینکه تک تکمون بخوایم با مثلا این دزدی‌ها مقابله بکنیم یا این بنده رو مثلا یه ذره وضعیت زیر ساختیشو بهتر بکنیم که زورمون طبیعتا نمیرسه تک این کار انجام بدیم، دور هم جمع بشیم یه چیزی درست کنیم، اون نهادی که حاصل از جمع و برآیند کار ماست به نیابت از تک تک ما ولی با قدرتی خیلی بیشتر از تک تک ما بره و مثلا اون قسمت رو امن بکنه یا اون زیرساخت رو ایجاد بکنه یا اصلا با دولت مذاکره بکنه که اون زیرساخت رو ایجاد کنه و به این شکل اولین چمبر آف کامرس در دنیا به وجود اومد. بعد خب طبیعتا چمبر آف کامرس ها کارشون رو توسعه دادن به چمبر آف کامرس اند اینداستری، یعنی صنعت هم اضافه شد به حوزه ماجرا و فقط بحث تجارت و کامرس نبود و اینداستری و صنعت هم اضافه شد و اینها. اما تو دنیا اصولا چمبر آف کامرس ها که تعدادشون خیلی زیاده، یعنی چند هزار تا ما چمبر آف کامرس در دنیا داریم، بعضی از کشورها چند صد تا، بعضیا چند ده تا در واقع چمبر آف کامرس دارن. سه تا کارکرد اساسی دارن که یا سه تا ستون رو اونا سوارن. ستون اول اینه که چمبر آف کامرس ها کارشون اینه که ادوکیسی انجام بدن، یعنی به دفاع و به نیابت از اون فعالین بخش خصوصی برن و مدافع منافع اونها باشن. مدافع منافع بودن یعنی چی؟ یعنی مثلا یه قانونی داره در اون کشور وضع میشه که به ضرر بخش خصوصی هست یا به ضرر یک
تشکلی هست، به ضرر فعالین اقتصادی صنعتی هست و تک تک فعالین اقتصادی خب معنی نداره که بخوان برن تک تکشون مذاکره بکنن. اون چمبر آف کامرس یا اون در واقع بخش از چمبر آف کامرس میره به نیابت از اونها با یه قدرتی بیشتر از اونها مذاکره میکنه و میگه آقا این قانون اگه تصویب بشه حال مثلا این صنعت بد میشه یا موجب این ضرر زیان میشه، نمیدونم جی دی پی کاهش پیدا میکنه یا مثلا این اتفاقات بد میفته و طبیعتاً با این قدرت بیشتری که به نسبت تک تک فعالین اقتصادی به نسبه داره، احتمال موفقیتش تو مذاکره با حاکمیت که ممکنه دولت باشه، ممکنه مجلس باشه، ممکنه نمایندگان هر کدوم از ارکان حکمرانی یک کشور باشه بیشتر بشه. ستون دوم ماجرای نتورکینگ، یعنی شبکه سازی بین اعضای داخل یک کشور یا داخل یک چمبر آف کامرس و اعضای بین چمبر آف کامرس های مختلف در حالا یک کشور یا در سطح بین المللی که خب اصولا تجارت و صنعت یکی از زیربناهاش نتورکینگ و کامیونیکیشن هست و نیاز به این که تجار، بازرگانا، صنعتگرا، کارآفرینا و کسانی که تو حوزه‌های اقتصادی بخش خصوصی کار میکنن با هم آشنا بشن، توانمندی‌های همدیگر رو بفهمن، نیازهای همدیگر رو بفهمن و اصولا چمبر آف کامرس ها به واسطه ایونت هایی که میذارن، به واسطه دیتابیس هایی که سعی میکنن تشکیل بدن، به واسطه در واقع شیر کردن اطلاعات در مورد اعضاشون با سایر اعضا کمک میکنن که نتورکینگ رخ بده و این شبکه سازی اتفاق بیفته. کوچیکا بزرگترا رو بشناسن، بزرگترا کوچیکترا رو بشناسن، کوچیکا با همدیگه کار بکنن و قوی تر بشن و امثال هم که این میتونه داخل یک کشور باشه یا اینکه بین کشورها و بین چمبر آف کامرس ها رخ بده، یعنی هیئت‌های تجاری مثلا یک کشور بلندشن برن یه جای دیگه و بفهمن پتانسیل‌های اون کشور چیه و چطور میتونن مثلا تجارت به اون کشور یا سرمایه‌گذاری در اون کشور رو تو بخش خصوصی بیشتر و بیشتر بکنه. حوزه سوم یا ستون سوم هم ماجرای امپاورمنت یا توانمندسازیه که خب خیلی وقتا بخش خصوصی مدیراش درگیر، چون فعالیت‌های روزمره هستن، ممکنه از یه سری ترندها و یه سری تحولاتی باز بمونن. مثلا الان تو دنیا خب ماجرای روندهای تکنولوژی که اتفاقا خیلی سریع و در واقع خیلی شدید داره در واقع رخ میده تغییراتشون، ممکنه در واقع برای تک تک بنگاه ها رصد کردنش معنا نداشته باشه، نتونن بفهمن که در مثلا صنعت مثلا میگم حمل و نقل الان داره چه اتفاقاتی میفته و چه فناوری‌های جدید داره، چه کارکردها و چه در واقع تغییراتی تو بیزنس مدل، توی افیشنسی، تو کارایی، توی عرض کنم خدمتت که نحوه کسب و کار و توی نحوه کار کردن توی این اتفاقات توی این صنعت داره رخ میده. چمبر آف کامرس ها به واسطه باز ایونت هایی که برگزار میکنن، به واسطه ترینینگ هایی که برگزار میکنن، به واسطه شیر کردن تجربه های موفقیت و شکست سایر بنگاه هایی که عضوشون هستن در اقصا نقاط دنیا با اعضای دیگه کمک میکنن که اون مدیرای ارشد در واقع بنگاه‌های اقتصادی بخش خصوصی امپاور بشن، توانمند بشن، با این روندهای تکنولوژی آشنا بشن، بفهمن که مثلا اگه یه ذره دیر به جنبن ممکنه مثلا رقابت پذیریشون از دست بدن و از گردونه رقابت حذف بشن، چون این فناوری جدید داره جایگزین روش‌های سنتی و مرسوم کسب و کار میشه، یا اینکه مثلا ترند تجارت در دنیا داره شیفت پیدا میکنه از این در واقع جغرافیا به یک جغرافیای جدید، یه سری بازارهای نوظهور داره شکل میگیره که باید سراغ اونها هم رفت و مثلا تو اونها هم سعی کرد که مارکت به دست آورد، یا اینکه نه مثلا فلان رقیب منطقه‌ای داره مارکت ما رو میگیره و امثال هم، که همه اینا تو دسته‌بندی امپاورمنت یا توانمندسازی میگنجه. تو ایران در واقع تاریخ اتاق‌های بازرگانی برمیگرده به چند سال قبل از مشروطه، یعنی قدیمی ترین اتاق بازرگانی ایران اتاق تهران که اون موقع بهش میگفتن اتاق تجارت تهران، بعداً حالا به تدریج صنعت، معدن و کشاورزی هم طبیعتاً بهش اضافه شد. 139 سال پیش ایجاد شده و اتفاقاً تجاری که اون موقع دور هم جمع شدن و اتاق تجارت تهران رو ایجاد کردن، اتاق بازرگانی تهران رو ایجاد کردن، در مشروطه نقش بسیار مهمی داشتن و چند تاشون از فعالین در واقع مهم مشروطه بودن، در این حد که پله های خونه آقای امین‌الضرب
عکس معروفش رو اگه بخوای میتونم بفرستم، یا سرچ بکنی راحت پیداش بکنی. پله های معروف خانه آقای امین‌الضرب که اصلا مؤسس اتاق تهران هست، پله هایی است که فرمان مشروطیت برای اولین بار اونجا قرائت شد و تعداد زیادی از مؤسسین اتاق تجارت تهران در واقع در اون در واقع گرد همایی بودن و در واقع تلاش کردن که بتونن یک پیشرفت، یک توسعه در واقع سیاسی اجتماعی رو در ایران در اون زمان رقم بزنن. بعدش به فراخور زمان اتاق طبیعتا فراز و فرود زیاد داشته و البته باید بگم که الان به نسبت پتانسیلی که اتاقهای بازرگانی، چه اتاق تهران چه اتاق شهرستان‌ها و چه مادر اینها اتاق ایران در سطح کشور داره، پتانسیلی که اینها دارن، به نسبت این پتانسیل خیلی خروجی کارها میتونه رشد پیدا بکنه، تقویت بشه و کارهای بزرگتر و بیشتری انجام بده. ولی واقعیتش اینه که اتاقهامون هم میگن مشت نمونه خرواره، اتاقهامون هم مثل بقیه کشوره، یعنی ما در همه عرصه ها و حوزه ها در واقع ضعف داریم. تو کارخونه هامون ضعف داریم، توی استارتاپ هامون به نسبت دنیا ضعف داریم. البته همه اینا واجد این هست که قوت هایی هم داریم، یعنی من نقاط مثبت رو اصلا سعی نمی‌کنم کتمانش بکنم، ولی وقتی کشوری در واقع به طور کلی توسعه نیافتگی داره، طبیعتا هر کدوم از نهادهای ذیل او هم به نسبت اون چیزی که میتونستن باشن ضعیفترن و میتونه قویتر بشن و تقویت بشن. حالا بخشی شاید به ما در بخش خصوصی برمیگرده که شاید کمتر اعتقاد داشتیم به اینکه کار جمعی بکنیم و بریم برای منافع جمعی منافع شخصیمون رو فدا بکنیم، یا اینکه بعضا تضاد منافع هایی که در کشور بوده باعث شده که فعالین بخش خصوصی خیلی هم جدی نگیرن در واقع کار کردن توی همچین تشکل هایی رو، و کار کردنی که شاید کوتاه مدت خیلی به بنگاه اقتصادی و به شخص اونها بر نمیگرده و بعد دراز مدت برمیگرده، یا دفع بلایی است که مثلا خب باید براش خیلی خون جگر بخورن و هزینه شخصی حتی بدن. از طرف دیگه هم خب حاکمیت هم در عرصه های مختلف و زمان های مختلف، چه حاکمیت مثلا چپ چه حاکمیت راست، فرقی هم نمیکنه، هر زمان هر دولتی در ایران بوده، شاید به اون اندازه‌ای که باید اتاقهای بازرگانی رو جدی میگرفت جدی نگرفت، رولشون رو اجازه نداد بازی بکنن و حتی کارشکنی کرد. میشه در موردش البته مفصل صحبت کرد، ولی اشاره کوتاهی فقط بهش میکنم که چرا مثلا حاکمیت دوست نداره این اتفاق بیفته یا چه کارایی میکنه. ببین مثلا خب انتخابات که برای اتاقهای بازرگانی برگزار میشه که اتفاقا در آینده نزدیک در اسفند ماه اتاقا انتخابات بعدیشون هست برای 4 سال بعدشون، در واقع هیئت نمایندگان که یه چیزی شبیه مثلا هیئت مدیره یا هیئت امنای اونها هستن رو هم انتخاب میکنن. دولت مداخله میکنه توش دیگه که آقا این باشه این نباشه، اینو خوشم میاد، این صداش بلنده، این زیاد اعتراض میکنه، این نمیدونم خیلی سینه چاک میکنه، این نباشه بهتره این باشه بهتره و امثال هم. و نتیجهش این میشه که شاید خیلی از فعالای اقتصادی اصلا با اینکه دغدغه‌شو دارن و با اینکه توانمندیشو دارن و میتونن تاثیرگذار باشن، به جای اینکه مشارکت بکنن اولا بی انگیزه میشن، کنار میکشن، فعالیت نمیکنن. بعد اونایی که میرن داخل محافظه‌کارانه عمل میکنن. بالاخره سرمایه و سرمایه‌دار و کارآفرین و نمیدونم تاجر و صنعتگرم همیشه چیز بوده دیگه، همیشه یه محافظه‌کاری خاص خودشو داره دیگه، اصولا سرمایه خوره ترسوه و به خاطر آسیب پذیری که داره سعی میکنه که محافظه‌کار عمل بکنه و نتیجهش هم این میشه که خب ما در جایی که باید اتاقای بازرگانی کمک بکنن به کیفیت، به ارتقای کیفیت تصمیم گیری و تصمیم سازی در کشور و حکمرانی بهتری رو کمک بکنن شکل بگیره، متاسفانه چون خودشون به اندازه کافی قوی نیستن، طبیعتا نقششون هم ضعیفتر ایفا میکنن، انتقاداتشون اونقدر که لازم هست پررنگ نیست و همینجور قصه دیگه ادامه پیدا میکنه دیگه، این دینامیک میچرخه. خب فرض این تشکلات اینا آیا این اتاقها فور پرافیتن، انتفاعی هن، سیستم حقوقی دارن، کورپریت گاورننسشون چطوریه، چطوری افرادش انتخاب میشن، چطوری یک نفر انتخاب میشه، سطح دغدغه‌هاشون از کجا میاد، چجوری باعث میشه خودشون سوگیری نداشته باشن؟
ببین اصولا اتاقای اساسنامه‌ای دارن در سطح بین‌المللی اشتراکات زیادی داره این اساسنامه‌ها و تو ایران هم خب اساسنامه بین اتاقای بازرگانی و صنعت در واقع شهرستان‌های مختلف اشتراکات خیلی زیاد داره، در واقع یه قانون حاکمه. اتفاقی که درش میفته اینه که یه سری اعضا دارن اتاق‌ها. این اعضا میتونن اعضایی باشن که طبیعتا همه باید بخش خصوصی باشن، البته طبیعتا توشون خصولتی هم معنی داره چون خصوصی تعریف قانون تجارت داره دیگه، ولی واقعیتش اینه که عمده دست بخش خصوصی است، عمده اعضای شرکت های بخش خصوصی است. این شرکت های کوچک، متوسط و بزرگ بخش خصوصی میرن عضو اتاق میشن. حالا بعضی داوطلبانه که عمده هست و یه بخشی در واقع بالاجبار، یعنی اجبار قانون در کشور ما میگه هر کی میخواد صادرات یا واردات بکنه باید کارت بازرگانی داشته باشه و کارت بازرگانی یعنی این که باید حتما قبلش عضو اتاق بازرگانی باشد. ولی الان که نگاه میکنیم مثلا در اتاق تهران، اگه اتاق تهران نزدیک به 30,000 تا عضو داره، دقیقش 28,000 خورده عضو هست. از این 30,000 تا عضو تقریبا 2/3 اعضایی هستند که عضویت داوطلبانه دارن، یعنی به خاطر کارت بازرگانی عضو نشدن، 1/3 هم به خاطر کارت بازرگانی گرفتن و در واقع تجارت کردن، صادرات واردات کردن عضو اتاق میشن. بعد اینها در واقع 4 سال یک بار میان یک جمعی رو از میون خودشون انتخاب میکنن، کسانی که اعضای در واقع هیئت مدیره یا مدیران عامل همین بنگاه‌های بخش خصوصی هستن و واجد یه شرایطی که در قانون گفته شده. توی انتخاباتی که فقط همین شرکت‌های بخش خصوصی عضو اتاق درش میتونن شرکت بکنن، در واقع رأی میدن توی مکانیزمی. برگزاری انتخابات هم دست خود اتاق بازرگانی است، یعنی دست حاکمیت نیست. حاکمیت البته برش نظارت داره به دلایل حالا پیش بینی شده در قانون و به تعداد در واقع به نسبت اعضاشون یه تعداد عضو انتخاب میکنن. مثلا تهران 40 نفر رو انتخاب میکنن. این 40 نفر بدون اینکه دریافتی و جبرانی داشته باشن به صورت داوطلبانه و به صورت یک کار در واقع سوشال ریسپانسیبیلیتی، مسئولیت اجتماعی، میرن و حکمرانی اتاق رو به عهده میگیرن، یعنی مسئولیت دارن که اتاق رو اداره کنن. طبیعتا از جمع خودشون میان هیئت رئیسه انتخاب میکنن برای کارهای اجرایی، خزانه دار داره، نمیدونم رئیس داره، عرض کنم خدمت شما که ساختار اجرایی داره که کار میکنه و یه تعدادی هم بعداً میشن کارمند اتاق که به صورت همکار در اتاق همکاری میکنن. اونا طبیعتا دریافتی دارن از عوایدی که اتاق به دست بیاره. بعد اتاق یه بدنه فکری داره که کمیسیون هاش هستن که توش همین اعضای هیئت نمایندگان به اضافه نماینده تشکل‌های مختلف، به اضافه مثلا اقتصاددانا، صاحب نظرهای حوزه‌های مختلف جمع میشن و در مورد یک مقوله‌ای که مشترک در اون کمیسیون هست با هم صحبت میکنن. یه موقعی هم در واقع نیاز به کار اجرایی هست که اون بدنه اجرایی مثلا یه رویداد باید برگزار بشه، هیئت تجاری میاد میره، نمیدونم بایستی همون مسئولیت ها برای که اتفاق بیفته، یعنی ادوکیسی، وکیل مدافع بودن، نتورکینگ و بعد امپاورمنت، برای که اون کار اتفاق بیفته یه بدنه اجرایی هم میخواد که مثلا در اتاق تهران حدود 100 نفر پرسنل اتاقن که حقوق میگیرن ازش و اون 40 نفر که همونطور که گفتم بایستی رایگان، داوطلبانه و با اختصاص زمان قابل ملاحظه ای از طول زمان ماهیانه‌شون در واقع اون کار رو به عهده بگیرن. اونها عملا سیاست گذاری و خط مشی گذاری انجام میدن و این تیپ کارا رو انجام میدن. اون کمیسیونی هم که تو بهش اشاره کردی، یه جایی که حالا گفتی تحول و دیجیتال و از این حرفا، ماجراش اینه که 4 سال پیش، یعنی اسفند دقیقاً 4 سال پیش، با یه جورایی میگم باز شدن فضایی که توسط یه سری از مدیرای خوشفکر اون موقع اتاق بازرگانی رخ داد و با توجه به تحولات بین المللی که داشت تو دنیا رخ میداد، مشاهده‌ای که اتاقای بازرگانی دیگر رو میکردن میدیدن، تصمیم گرفتن که یه تعدادی جوانتر و کم تجربه تر مثل من رو اجازه بدن که مثلا وارد هیئت نمایندگان بشیم و حتی در واقع استقبال بکنن از این ماجرا. من زمانی که رفتم کاندیدا بشم وارد یه ائتلافی شدم، ائتلافی که در واقع برخلاف گذشته‌ای که همیشه میگفتن مثلا پیرمردای موسفید و
حالا بعضا پیرزنای موسفید در واقع توش هستن، البته ما موسفیدای پیرزنا رو نمی‌دیدیم قبلا. اینا اونجا در واقع عمدتا آدمای سن و سالدار و استخوان خورد کرده و اینها زیاد وجود داشت. تو دوره قبل یه تعداد زیادی جوونی که تو بیزنس‌های در واقع نوآورانه، بیزنس‌های مبتنی بر حوزه‌های دیجیتال، استارتاپ ها و اینا کار می‌کردن، هم طبیعتاً اجازه پیدا کردن تو اون ائتلاف باشن و واقعیتش اینه که خب ائتلاف کمک کرد که من وارد اتاق بشم، بی‌تعارف بگم، چون من که خودم اینقدر رأی نداشتم یا اصلا صنعت ما، اکوسیستم ما در اکوسیستم نوآوری کشور شاید اصلا اون موقع اینقدر جدی نمی‌گرفت ورود به اتاق‌های بازرگانی و ضرورتش رو احساس نمی‌کرد. ولی اون بزرگترها چون دغدغه رو داشتن گفتن این صنعت هم باید نمایندگی بشه، 4-5 نفر رو اجازه دادن ما تو جمع 40 نفره باشیم. بعد ما دور هم جمع شدیم گفتیم خب مثلا ما چیکار میتونیم بکنیم برای صنعت خودمون، صنف خودمون. بعد اون اتاق فکری که لازم هست اولویت ها در بیاد رو با هم دیگه تشکیل بدیم و اون اتاق توسط من و مجید حسین نژاد و شاب جهانمردی و افشین کلاهی و علیرضا کلاهی و عرض کنم خدمت شما 1-2 نفر دیگه که خب این صنعت رو شاید کمی بیشتر میشناختیم، در واقع درخواست داده شد که یک کمیسیون جدید ایجاد بشه به نام کمیسیون اقتصاد نوآوری و تحول دیجیتال و خب اون هیئت رئیسه هم اجازه داد که این کار رو انجام بدیم. بعد ما تشکلایی که به این حوزه برمیگشتن و نزدیک بودن مثل انجمن فینتک، مثل سازمان نظام صنفی رایانه‌ای، مثل عرض کنم خدمت شما که انجمن سندیکای تولید کنندگان تجهیزات مخابراتی، مثل انجمن تولید کنندگان و صادرکنندگان داروهای بیولوژیک، مثل انجمن تجارت الکترونیک تهران و امثال هم که خب یه جورایی به این صنعت و به این اکوسیستم نزدیکتر بودن، از اونها هم خواستیم بیان عضو کمیسیون بشن و تو این کمیسیون دور هم بشینیم و باز مبتنی بر همین 3 حوزه، یعنی نتورکینگ، عرض کنم خدمتت امپاورمنت و ادوکیسی، از همه اینا مهمتر سعی بکنیم تلاش بکنیم که از منافع مشروع فعالای بخش خصوصی تو این حوزه دفاع بکنیم. چند تا حالا مثال داری برامون بزنی؟ فرض این که مثلا توی حداقل حوزه استارتاپی که ما یکم بهش نزدیک‌تریم و تنجبل تریم و اینا، مثلا چه اتفاقاتی افتاد، چه تصمیمی گرفتن، جلوی چه داستانایی رو گرفتن یا چه اتفاقایی توسعه پیدا کرد؟ آره ببین، من مثلا یه مورد از موفقیت‌ها اگه بذاری بگم، یه مورد از شکست‌ها به نظرم بگم خوبه. یکی از ما اصلا کمیسیونی که ایجاد کردیم 2 تا هدف اصلی داشتیم. خیلی حرف زدیم که چه کارهایی لازمه بکنیم یا اصلا چه کارهایی میتونیم بکنیم، چون خیلی کارا لازم بود ولی برای اولین دوره کمیسیون با بلوغی که داشت و با محدودیت‌های اتاق و شرایط اقتصادی جامعه و شرایط سیاسی جامعه، شاید خیلی کارهای دیگه‌ای که اولویت بود رو نمیتونستیم انجام بدیم. بود 2 تا کار به ذهن اون رسید باید انجام بدیم. کار اول تو همین حوزه ادوکیسی بود که طبیعتا بهش اشاره میکنم و میگم. کار دومم از جنس نتورکینگ بود، ارتباط برقرار کردن بین بنگاه‌های بزرگی که متقدم و سنتی بودن در اقتصاد و بنگاه‌های کوچیکی که نوآور بودن و سعی کردن برای اینکه توی اینا رو وصل بکنیم. تو این حوزه دوم شاید به اندازه کافی فرصت نکردیم کار بکنیم. البته چند تا کار هست که مثال میگم و خیلی جا داشت واقعا بیشتر کار بکنیم. ماجرام چیه؟ ماجرا اینه که ما تو عرضه فناوری تو کشور به نسبت خیلی کار شده. یه عالمه اکسلراتور، یه عالمه کوورکینگ اسپیس، یه عالمه نمیدونم صندوق پژوهش فناوری، نمیدونم تو دانشگاه‌ها تشویق کردیم، نمیدونم استادای دانشگاه، فارغ التحصیلای دانشگاه بیاین رو فناوری کار بکنید. بعد جوونای الگوهای نسبتا قابل قبولی پیدا کردن با همه ضعف‌هایی که داریم و نمیخوام بگم مثلا بی‌نقصه. ولی تو عرضه فناوری الان شاید به نسبت در سطح بلوغ کشور خودمون بیشتر کار کردیم، ولی تو ایجاد تقاضا برای فناوری های کمی بنگاه های اقتصادی از جنس استارتاپ ها ایجاد میکنن خیلی ناموفق بودیم، خیلی کم فروغ بودیم. دلیلش هم چه؟ دلیلش هم بنگاه های بزرگ نیومدن متقاضی بشن و بخرن فناوری های در واقع توسعه یافته توسط بنگاه های کوچیک‌تر. ببین تو اکوسیستم نوآوری تو دنیا تو خیلی وقتا می‌بینی یک استارتاپی کوچولو شروع میکنه، 1-2 راند که سرمایه جذب میکنه، بعد از یه جایی به بعد بنگاه‌های بزرگ میرن میخرنش و در واقع یا باش مشارکت میکنن، باش پارتنرشیپ ایجاد میکنن و کمکش میکنن که اونی که کوچیکه و بلد نیست به دنیا وصل بشه، اونی که توان مالی نداره، اونی که تیم مارکتینگ و برندینگش اونقدر قوی نیست،
بتونه در واقع به واسطه اون وهیکل بزرگتره، به عنوان با اون لوکوموتیو بزرگتره به دنیا وصل بشه. همین اتفاق تو گوگل، تو آمازون، تو خیلی دیگه داره میفته دیگه و شاید سالی چند ده یا چند صد تا در واقع استارتاپ کوچیک‌تر رو میخرن، در تیم خودشون ادغام میکنن یا فناوریشون رو میخرن و در واقع ادغام میکنن با محصولات جاری خودشون. و این فقط هم تو صنایع دیجیتال نیست دیگه، تو حوزه‌های دیگه هم هست. یعنی مثلا میری نگاه می‌کنی می‌بینی بی ام دبلیو هم همین کارو میکنه، نمیدونم بوش هم همین کارو میکنه، پاناسونیک هم همین کارو میکنه، نمیدونم کارخونه فولادسازی هم همین کارو میکنه، کغفو هم همین کارو میکنه. یعنی بنگاه‌های بزرگ دنیا یاد گرفتن که اگه میخوان رقابت پذیر باشن بایستی به واسطه اینکه خودشون به اندازه کافی چابک نیستن برن و توی حوزه هایی که به صنعتشون میخوره در واقع بنگاه‌های کوچیک، استارتاپ‌های کوچیک رو شناسایی بکنن، اینا رو به خودشون اد بکنن، اینا کمکشون بکنن که بتونن رقابتشون رو حفظ بکنن. تو ایران خیلی این اتفاق نمیفته. حالا میتونیم در موردش صحبت کنیم که چرا اینقدر نوآوری جدی گرفته نمیشه در ایران‌ها. ولی یکی از کارهایی که اتاق میتونه توی این ماجرا کمک بکنه اینه که لااقل بنگاه‌های بزرگتر خودش رو که عضوش هستن با پتانسیل‌های این کوچیکا آشنا بکنه. و ما یه سری رویداد در داخل اتاق گذاشتیم که در این حوزه نسبتاً پرفروغ بودیم، البته به نسبت دیر شروع کردیم براش. و اون این بود که مثلا رفتیم تمام شرکت‌هایی که تو حوزه معدن عضو اتاق بودن که تعدادشون هم زیاد هست، اینا رو دور هم جمع کردیم. بعد اومدیم استارتاپ هایی که تو حوزه فناوری های معدن کار میکردن یا فناوری هایی که میتونستن تو تحول دیجیتال تو معدن کمک بکنن، اینها رو در واقع شناسایی کردیم و بعد اینا رو گذاشتیم روبروی همدیگه و اصرار هم کردیم آقا بیایم بشینیم با همدیگه حرف بزنیم. نتیجهش این شد که مثلا یه ایونت یه روزه‌ای که حاصل مثلا بعد 6 ماه کار کردن تو اتاق بود، 4 تا قرارداد منجر به بهبود در 4 تا معدن اتفاق افتاد. یعنی 4 تا معدن بخش خصوصی، کار به دولت ندارم، ما اینجا اصلا کاری با دولت نداریم توی این حوزه امپاورمنت و نتورکینگ دیگه. 4 تا معدن بخش خصوصی اومدن با پول خودشون رو 4 تا در واقع استارتاپ کوچیک در واقع سرمایه‌گذاری کردن و بهشون در واقع پروژه پایلوت دادن که حالا امیدوارم این منجر به این بشه که یه ذره در یک حوزه‌ای، در واقع حوزه‌های تو حوزه معدن، یه حوزه‌هایش در واقع حال این ارتباطه بهتر بشه. همین کارو تو پتروشیمی، همین کارو تو آب، همین کارو توی در واقع ورتیکال‌های مختلف اتاق داره الان تکرار میکنه به جهت اینکه این نتورکینگ بین بزرگا و کوچیکا رو بتونه برقرار بکنه. اما تو حوزه ادوکیسی اگه بخوام مثال بزنم، یه مثال موفق، یه مثال به نظرم علیرغم خیلی بیشتر زحمت کشیدن ولی واقعا کم توفیق بخوام بگم، مثال موفقش به ماجرای ورود استارتاپ ها به بورس برمیگرده. ما یکی از مسائلی که داشتیم توی اکوسیستم بعد از اینکه در موردش حرف زدیم این بود که اکوسیستم برای اگزیتش و برای در واقع راندای بزرگ سرمایه‌گذاری خیلی هنوز سازوکاری نداره و نداشته. و تو راندای اولیه خب اینوستورها میومدن سرمایه‌گذاری میکردن، مجموعه مختلفی شکل گرفتن، ولی همه تقریبا یه جورای دغدغه اگزیت دارن. و یکی از راه‌های اگزیت ممکن تو کشور ما، یکی از راه‌هایی که در واقع توامان هم اگزیت بود هم کمک میکرد به فاندریزینگ های لایه‌های بالاتر و بزرگتر، آی پی او شدن و ورود به بورس بود. خب این خیلی چیز داشت دیگه. من تو گفتگوهای دیگه تو هم دیدم در موردش صحبت شده، خیلی بهش پرداختن که اصلا چرا ما نتونستیم خیلی تو آی پی او موفق باشیم در ایران. ولی ما تو اتاق وقتی به این جنبندی رسیدیم که باید براش کار بکنیم، واقعیتش اینه که اتاق بسیج شد برای این ماجرا. و برای من جالب بود که شخص آقای مهندس خانساری رئیس اتاق هم بعد از اینکه توجیهشون کردیم شخصا اومد کمک کرد، چون ساختار اتاق خیلی رئیس محوره و خیلی مهمه که رئیس روی موضوعی علاقمند باشه. اصلا این چیز دیگه، این مسئله ساختاریه دیگه. توی ساختار اتاق و اساسنامه اتاق قدرت رئیس خیلی بالاست. و من یادم نمیره پنجشنبه‌ای بود که اگه درست یادم باشه 19 تیر که آقای مهندس خانساری، آقای دهشت‌پسند اون موقع وزیر اقتصاد بود تو دولت قبل، با ایشون در واقع روز چهارشنبه صحبت کرد و ما روز پنجشنبه با اتفاق چند تا از بچه‌های در واقع مدیرای ارشد استارتاپیا، میلاد منشیپور روز بود، مجید رضوی کافه بازار بود، محمد جواد شکوری از آپارات بود، از فیلیمو در واقع چیز بود، عرض کنم خدمتت که از دیجیکالا دکتر باجلان که عضو هیئت مدیرشونه و مالی و اینها در واقع
مسئولیت مالی داره اونجا در واقع بود و ما به اتفاق اعضای کمیسیون و چند تا از مدیرای ارشد در واقع استارتاپ ها رفتیم پیش آقای دشپسند به جهت اینکه یکی از مسائلی که مانع ورود استارتاپ ها به بورس بود رو بتونیم حل بکنیم و اون بحث در واقع سازمان حسابرسی بود. خب رابطه ای که در واقع اتاق با وزارت اقتصاد داره و تأکیدی که در واقع شد قبلش زمین سازی رسانه‌ای روانی که مفصل انجام شده بود، یعنی تو جلسه نمایندگان صحبت شده بود، کلی مصاحبه و کلی در واقع اطلاعات با رسانه ها به اشتراک گذاشته شده بود که اتاق موضعش به طور مشخص اینه که باید این راه باز بشه و استارتاپ ها بتونن برن توی بورس. نتیجهش این شد که تو اون جلسه های دشپسند هم یه التیماتوم خیلی جدی داد و مسئله در واقع ارزش گذاری دارایی های نامشهود تا حدود خوبی اونجا پیش رفت و نمیخوام بگم اتاق بود که مثلا استارتاپ ها رو برد تو بورس، اصلا اینطور نیست. خیلی از افراد و نهادها و ارگانها کمک کردن، معاونت علمی، نمیدونم صندوق، عرض کنم وزیر ارتباطات اون دولت، نمیدونم خود وزیر اقتصاد از یه جای به بعد توجیه بود کمک کرد و اینها، ولی اتاقم یکی از بیگ پلیرایی بود که واقعا تو اون دوره خیلی کمک کرد و من اونجا دیدم که واقعا میشه کارهای بزرگ تو اتاق انجام داد و میشه سدهای قابل توجهی رو در واقع شکست، به شرط اینکه خب روش بتونیم در واقع به اندازه کافی فضاسازی رسانه‌ای بکنیم و کار بکنیم و شناسایی درستی انجام بدیم از اتفاقاتی که داره میفته. و بعدش هم این نگاه بکنید توییت های مهندس خانساری رو، خبر این که اصلا تپسی در بورس پذیرش گرفته که به نظر من بیشتر یه موفقیت نمادینه، حالا کار به این ندارم که بعدش دوباره با تغییر در واقع شرایط یه مقدار دوباره جلوی ماجرا گرفته شد، ولی این تغییر نمادینه خیلی پررنگ و پرمحتوا بود، در یه دوره‌ای تونست کمک بکنه که امیدها زنده بشه به اینکه نه، اکوسیستم میتونه در واقع بزرگتر هم بشه. از نمونه‌های بگو فرضین. ولی مثلا یه اتفاقی که وجود داره که من فکر میکنم یکی از دلایلی هم هست که باعث شد که خیلی از افرادم تصمیم دیگه به مهاجرت بگیرن، من جمله خود من، این داستان این بود که این از اول همون داستانهای شبنامه و اینا که اتفاق افتاد در توی پادکست قبلی هم عادل طالبی رو جوی صحبت کرد که نگاه به استارتاپ ها و به اینترنت یک نگاه امنیتیه، ولی باز همچنان انقدر این حرف حالا میشد فهمید، آدم میگفت حالا مثلا شاید بحث دیتا، شاید بحث سرمایه‌گذارا اومدن و احساس کنن نفوذ خارجی هست، فکر کردی حالا اینا مسائلی که میتونی حلش کنی با صحبت کردن، با توضیح دادن، ولی هی رفته خب کسایی که توی اقتصاد هستن به هر حال جزوی از ضلع‌های پیشرفت یک کشورن و تو احساس میکنی که اتفاقا داری با دولت، با حکومت، با کشور داری همه آسینا رو زدین بالا، همه همکاری بکنین که بتونین کشور رو ببرین جلوتر. و ما هم فکر نکنم سختی کار تو ذوقمون زده باشه، چون من خیلی از بچه‌ها هم بودن تو ایران، اگه یادتون باشه مثلا نمونهش بچه‌ای میشناسم، حالا اسم نمیخوام ببرم چون اینقدر دیگه الان نظرها داره عوض میشه، نمیخوام حالا فعلا کسی رو به حرفی رو روش بذارم که اسمش در آینده شاید نظرش عوض شه، ولی خیلی از بچه‌ها می‌خواستن ایران بمونن، هنوزم که هنوزه میگن باید ایران بمونیم و باید ایران رو بسازیم، ولی از یه حدی بعد ما احساس کردیم دیگه بحث ایران موندن نیست. ما الان احساس می‌کنیم که یه جورایی هم از دو طرف دارن کمپانی‌ها میخورن. مثلا نمونهش کمپانی مثل دیجیکالا که از یه طرف تو داری احساس می‌کنی که از طرف مردم داره میخوره، چون یک برداشتی هست که حالا ما خودمونم روش سهه گذاشتیم ولی یک برداشت هست که هرچی کمپانی بزرگتر میشه، گنده‌تر میشه، به هر حال حکومت روش دست میذاره و عضوی از اون میشه. یعنی من دارم میبینم هم دیجیکالا داره حمایت مردم رو از دست داره میده و هم از طرف دیگه ای از سمت دولت و حکومت هم واقعا هیچ ساپورتی نشده. همون داستان ماسک و خود صدا و سیما رفته بود اسمشون داشت میورد اینا، و از یه حدی بعد تو احساس داری میکنی که تو اصلا نه تنها تو یک خطی نیستی که داری با سختی‌ها داری مبارزه میکنی، بلکه تو اصلا مخالفی، یعنی تو یه حالت دشمنی هستن، تو با درست کردن استارتاپ دشمنی، تو با درست کردن پیشرفت دادن کشور دشمنی. و من فکر کنم این داستان مهاجرته از اونجا رفت که حتی اونایی هم که فکر میکردن پای سختیاش وایسادن فهمیدن دیگه تو بحث سختی کشیدن نیست، تا الان توی گروه مخالفی، اصلا تو توی اقلیت افرادی هستی که اصلا اگه بری دادگاه شاید گناهکار تو رو بشناسن.
و مثلا خیلی عجیبه که مثلا حالا یه زمانی سر دولت روحانی افتخارات دولت روحانی این بود که بیاد بگه آقا ما تونستیم از طرف دیجیکالا جذب سرمایه خارجی بکنیم، جزوی از پول اینجکت شده به مملکت بود. یا کشورهای مختلف و مثلا میای میبینی از استارتاپ‌هاشون صحبت میکنن که چجوری تاثیر مثلا اوبر روی جی دی پی کشورهای مختلف تاثیر گذاشته. یکی از افتخارات اوبر اینه که میگه ما کمپانی اینترنشنالیم ولی شغل‌های لوکال میسازیم، یا حتی آمازون هم اینطوری هست. ولی از یه حدی به بعد من دیگه احساس کردم من الانم یواش یواش شاتشو بخواد داره برام دوزاریم یواش و یواشتر هی داره میفته، یعنی هنوز کامل نیفتاده. یعنی همیشه احساس میکردم با پاره ای از توضیحات میشه این افراد فوق‌العاده بی سواد نالایق لومپن نمیدونم چی بگم، با پاره ای از توضیحات ما میتونیم اینو درست بکنیم و بهشون بگیم بابا به نفعمونه. ولی دیدیم نه اینطوری نیست. اصلا اینی که من خودم با کانسپت استارتاپ اینطوری آشنا شدم که دوست عزیز اگر دیجیکالا بره آی پی او بشه، اگه تپسی بره توی سهامی ها، و چون خیلی از بچه های اینا سهامدار هستن، کلی انجل اینوستور جدید چک میگیره، کلی از بچه ها میتونن دوباره وارد این، و این اکوسیستم اصلا تا 2-3 تا ساکسس استوری نداشته باشه نمیتونه جون بگیره. یعنی نه تنها برای ما کمپانیایی مثل تپسی و دیجیکالا وارد سهامی عام شدن و آی پی او شدن حسودی که نداره، که افتخار هم خواهیم کرد، چون از به پاسش هزاران هزار انجل اینوستور، هزاران هزار سرمایه گذار خطرپذیر کوچک دوباره شکل میگیره و کلی بچه‌ها وای میسن این تجربه رو شیر میکنن، ولی ما اینو نمیبینیم. و من واقعا تا الان نفهمیدم که، چون خودت هم تو حرفات اشاره کردی، گفتی دولت یا حکومت با این اتاقها خیلی رابطه خوبی نداره، یعنی بیشتر اونم جنبه جنگ دارن با هم، در صورتی که وقتی مثلا برای من توضیح میدی از اتاق بازرگانی، من اینجوریام که خب چه جالب، من اتفاقا یه ادوایزری دارم در کنار خودم که داره منو راهنمایی میکنه که ببین وضعیت اینجوریه، اینجا رو باید این کارو کنیم. یعنی اینو نمیبینم که در مخالف دولت باشه یا در مخالف حکومت باشه. چرا این احساس وجود داره؟ یعنی این احساسی که ما واقعا یعنی تو جنگی، نه اینکه در کنار همین. ببین این که کاملا درست میگی، من 100% باهات موافقم. اصلا در قانون اتاق وقتی که میخوان بگن رول اتاق بازرگانی چیه، میگن مشاور سه قوه، یعنی باید کمک بکنه به این که با مشورت‌هاش تصمیم سازی بهتری رخ بده. ولی واقعیت اینه که خب خیلی این قدام بهش بها داده نشده. یه مثال کلانش رو بزنم، بعد یه مثال اسکیل کوچیکش هم تو اکوسیستم خودمون بزنم. ببین مثال میگم، یه سیاست غلطی در کشور سالیان سال ادامه داشت به نام ارز 4200 که البته الان داره تکرار میشه با ارز 28 تا 500 ها، خب که امیدوارم البته هر چه سریعتر اصلاح بشه، چون این منابع کشور رو به باد میده و فساد ایجاد میکنه و هیچ خیری درش نیست. یعنی 1% خیر نیست که بخوایم مثلا بهش به سمتش بریم. هیچ کدوم از اهدافی هم که به دلیلش وضع میشه رو هم بهش کمک نمیکنه برسی. یعنی همون مثلا عدالت بهتر یا مثلا حمایت از قشر آسیب پذیرم اصلا باش اتفاق نمیفته. اتاق از روز اولی که ارز 4200 اعلام شد، خب من در اتاق بودم همون دوره دیگه، میدیدم شاید به کمیسیون من بر نمیگشت، ولی هم کمیسیون های مرتبطش مثل تسهیل تجارت، مثل نمیدونم کمیسیون اقتصاد کلان اتاق ایران، همه تا هیئت رئیسه اتاقها بارها و بارها مصاحبه کردن، توی صحنه علنی هیئت نمایندگان حرف زدن، نمیدونم تو جلسات شورای گفتگوی دولت و بخش خصوصی گفتن که آقا ارز 4200 فساده، ارز 4200 کارکرد نداره، ارز 4200 منابع کشور رو به باد میده، به اقتصاد کشور کمکی که نمیکنه هیچی، حال اقتصاد رو بدتر میکنه. و خیلی دیر شنیده شد، خیلی دیر در واقع باور شد. به همه نامه نوشتن تو اتاقا، یعنی به هر جایی که شما بگی، هر سطحی از کشور شما بگی، از پایین تا بالا اتاق نامه نوشت و نامه های مفصل با استدلال، با دلیل، با بنچمارکینگ تجربه های مشابه در دنیا. و اتفاقا یکی از حوزه‌ای بود که اتاق خیلی خوب توش کار کرد، ولی خب صداش خیلی دیر شنیده شد و منابع کشور صداش دیر شنیده شد یا اصلا چون بحث اینطوریه که آیا مگر نمیفهمیدن که باعث فساد میشه؟ یعنی به بچه 10 ساله هم بگی اینو میفهمه.
آره قبول دارم، شاید یه جایی شنیدم میشد ولی کتمان میشد، یعنی نادیده گرفته میشد، ناشنیده گرفته میشد، شنیده میشد ولی بهش گوش داده نمیشد. این خیلی این تعبیر درست تریه، دقیق تره. و مثال اسکیل خودمون رو بزنم تو اکوسیستم خودمون. ما یه دوره 2 سال پیش تجربه قطع اینترنت رو داشتیم، 8 روز بود اگه خاطرت باشه، که البته خب کل اینترنت بین الملل کشور قطع بود، یه مقدار شدیدتر بود. بعدش حاکمیت یاد گرفت که مثلا یه کارایی بکنه و پیشرفته تر در واقع فیلترینگ رو انجام بده. نتیجهش این شد که این دفعه مثلا همه چی قطع نبود برای مدت، ولی عوضش این دفعه خیلی طولانی ترم و محدودیت های اینترنتی، محدودیت های در واقع پلتفرم ها و امثال هم رو داریم. خب ما سری پیش که این اتفاق افتاد، بنگاه های زیادی داشتن آسیب میدیدن دیگه، فقط هم بنگاه های حوزه کاری ما نبود دیگه، مثلا حمل و نقلیه آسیب میدیدن، گردشگری آسیب میدیدن، فورواردره نمیتونست با طرفای تجاریش حرف بزنه، صادر کننده نمیتونست با مشتریش حرف بزنه، نمیدونم حمل و نقلیه نمیتونست کار بکنه، گردشگریه نمیتونست ارتباط بگیره و خیلی دیگه هم آسیب میدیدن، نمیتونستن کارشون رو درست انجام بدن. فقط محدود به اکوسیستم ما هم نبود. اون موقع ما خیلی سر و صدا کردیم، کلی عدد و رقم در آوردیم، هزینه ها رو برآورد کردیم، خسارت ها رو اعلام کردیم و نامه‌نگاری کردیم باز با ارکان مختلف اداره کشور که این داره هزینه سنگینی میزنه. حالا خوشبختانه اون زمان 8 روزه برطرف شد، علیرغم اینکه خب بدعتی بود در نحوه حکمرانی در حوزه کسب و کار ما، ولی به هر حال زود برطرف شد. این دفعه که از اول مهر این اتفاق افتاد، خب تجربه دفعه قبل رو داشتیم، یعنی میدونستیم که چطوری برآورد بکنیم. دفعه پیش روزای اول گیج میزدیم که آقا مثلا اصلا ما چطوری میتونیم خسارت رو برآورد کنیم، چطور میتونیم به یک عددی برسیم قابل دفاع و این رو در قالب یک در واقع متن منسجم بدیم به حاکمیت که آقا تو الان داری یه روز قطع میکنی مثلا اینترنت کشور رو، این چقدر خسارت میزنه در اقتصاد کلان و ارکان مختلف. دفعه پیش طول کشید تا اینو یاد بگیریم، چطوری بگیم، چطوری دیتا جمع کنیم، از تشکلامون اطلاعات جمع کنیم، از اقتصاددانای مختلف بهره بگیریم و بعد از اینکه وصل شد عملا برآورد خسارت ها رو تونستیم بدیم. و هدفمون هم بود که جلوگیری کنیم از تکرارش و بگیم که اینقدر هزینه‌اش بالاست، لطفاً دیگه دستتون رو روی این دکمه نبرید. این دفعه خب به محض اینکه قطعی رخ داد، اون تجربه قبلیه رو ما در اتاق داشتیم، داده های قبلی رو داشتیم، به روزش کردیم و سعی کردیم دوباره مستدل و مفید صحبت بکنیم و به جرئت میتونم بگم هر جایی تو به ذهنت برسه ما رفتیم صحبت کردیم، تحلیلامون رو گفتیم، خسارت‌ها و آسیب‌هایی که داره وارد میاد رو گفتیم، اتفاقات بدی که در آینده میتونه برای جوان‌ها رخ بده رو در واقع گوشزد کردیم و حالا چند تاش مثلا شده همون سخنرانی ها و صحبت هایی که در هیئت نمایندگان مطرح شد. اون صحبتی که تو اشاره کردی در همین راستا بود، 2 ماه پیش 3 ماه پیش من در صحنه علنی هیئت نمایندگان ارائهش کردم. تو اتاق ایران هم مجزا صحبت کردم که البته کل ویدیوش منتشر نشد حالا به دلایل خاصی، ولی علیرغم اینکه تقریبا میتونم بگم هر جایی بجز فقط یه جا رو استثنا میکنم که نتونستیم بریم، اونم بیت رهبری بود، هر جای دیگه رفتیم واقعیت نتونستیم به جواب برسیم که آقا چرا اصلا این محدودیت ادامه داره، چرا اصلا در واقع این حرف ما کامل شنیده نمیشه و چرا در واقع اتفاق نمیفته، اون اصلاح صورت نمیگیره، چرا گشایش صورت نمیگیره، چرا محدودیت ها کم نمیشه و چرا این ادامه پیدا میکنه. خب اینه که خیلی آدم رو دل سرد میکنه، اینه که خیلی ناامید میکنه. چون جالب برات بگم توی همه این ارگان های امنیتی، نمیدونم اقتصادی، دفاعی، شوراهای عالی کشور، نمیدونم معاونت های اقتصادی دولت و جاهای مختلف، هر جا که میرفتیم تعداد زیادی از آدم ها میگفتن آقا این عدد رقمی که میگین قبول داریم، حتی برآوردهای ما یه کمی از این بیشتر هم هست، یا مثلا اعداد و ارقام دیگه ای هم به دستمون رسیده که شاید مثلا در تحلیل شما بعضی از جنبه هاش بهش توجه نشده. یعنی همه میدونن داره خسارت میزنه، همه میدونن آسیب داره ایجاد میکنه، ولی واقعیتش اینه که یه قدرت دیگری انگار وجود دارد فراتر از قدرتی که در واقع ما میشناسیم و اون در واقع داره جلوی تصمیم گیری درست رو میگیره. حالا من البته یه آسیب شناسی راستش سرش
نظر شخصیمه، این خیلی شاید به اتاقم برنگرده تفکیکش بکنم که بابت نظر شخصی من به اتاق هزینه‌ای در واقع وارد نشه، بیشتر از این کتک نخوره اتاق، چون اتاق مال همه ماست. ببین من شخصا فکر میکنم، چند تا دیگه از دوستانم هم البته فکر میکنم هم نظرن با من، که ما یه اشتباه ساختاری داریم میکنیم و اون اینه که وقتی مثلا یه شورایی تشکیل میدیم که اون شورا در شرایط بحرانی کشور مثلا تصمیم گیری بکنه، حالا به هر حال به هر دلیلی، کار ندارم به ریشش که کی محق درش، اصلا بحثم اونجا نیست، کشور فضاش ملتهب شده، این فضای ملتهب میخواد یه تصمیم گیری در موردش بشه. خب یه عده آدم میشینن دور میز، یه سری از این آدما سیاه به معنی این که از همون لحظه اول میگن باید قطع بشه و قطعی ادامه داشته باشه. یه سری آدم سفیدن میگن آقا کمترین میزان قطعی، کمترین میزان فیلترینگ، کمترین میزان محدودیت. یه سری آدم هم اون وسطن، خاکستریان، و همه در واقع تصمیم بر این میشود نهایتاً که آدمای خاکستری سمت سفید وایسن یا سمت سیاه وایسن، سمت کدوم سمت وایسن و اون در واقع تصمیم گرفته بشه. من چیزی که میفهمم وقتی توی یه میزی داره تشکیل میشه برای یه همچین لولی از تصمیم گیری، آدم‌ها باید نقش خودشون رو درست بازی کنن. یعنی کسی که کارش اینه که باید در حوزه توسعه دغدغه داشته باشه، یعنی از یه وزارتخونه توسعه‌ای میاد، از وزارت ارتباطات و فناوری اطلاعات میره، از وزارت اقتصاد داره تو اون جلسه شرکت میکنه، نماینده این حوزه است. این آدم مثلا کارش باید توسعه باشه، حرفش، استدلالش، دغدغش، نگرشش، همه چی باید معطوف به توسعه باشه، باز شدن فضا، ادامه کار، کمترین میزان محدودیت، دسترسی‌های حداکثری، به عبارتی تسهیل فضای کسب و کار باشه، کمک کنه فعال اقتصادی کارش بکنه، جی دی پی رشد کنه، کمک کنه فعال اقتصادی کار کنه، اشتغال وضعش بهتر بشه. اینا میشه توسعه دیگه. از طرف مقابل خب یه نفرم آدمیه که امنیتی میاد با دغدغه امنیتی، طبیعتا نگران مسائل امنیتی که دغدغه‌شو داره، کارش هم اینه که اصلا اون کار رو بکنه، مثلا نمیخوام بگم اونم نباید این کار رو بکنه، نه اونم کارش هم. ما یه اتفاق خیلی بد در کشورمون داره میفته و اون اینه که دور میز اکثر آدمایی که برای تصمیم میشینن همه کلاه امنیتی دارن. چرا؟ چون یه آدم امنیتی از یه وزارتخونه امنیتی رفته در وزارت ارتباطات، در وزارت اقتصاد، اونجا رول توسعه‌ای پیدا کرده. این آدم اصلا نمیتونه حرف توسعه‌ای بزنه. در اینجا میز به جای اینکه یه بالانسی از استدلال‌های امنیتی، توسعه‌ای، اجتماعی، اقتصادی، یه بالانسی صورت بگیره، این چولگی پیدا میکنه به سمت تصمیم امنیتی. نتیجه تصمیم امنیتی هم میشه که تشدید محدودیت ها، امتداد محدودیت ها، برنداشتن محدودیت ها و خسارت هایی که همینجور دینامیکش باعث ضرر و زیان بیشتر فعال اقتصادی میشه، باعث در واقع تعطیل شدید نیروی انسانی میشه، باعث تشدید عجیب و غریب مهاجرت میشه و خیلی آسیب های بزرگتری که داره به کشور ما میخوره که اصلا شاید بعضیشو نمیبینیم، بعضیشو لمس نمیکنیم. تو به دیجیکالا اشاره کردی به درستی. ببین من صحبتم این که طولانی شد، ولی بذار اینو بگم بعد اگه یا نکته دیگه لازم بود بهش بپردازیم. ببین ما توی فضای در واقع حوزه سرمایه میگیم 4 نوع سرمایه وجود داره. یه نوع سرمایه اقتصادیه، یعنی بنیان سرمایه اقتصادی. مثلا یه کشوری این تعداد کارخونه داره، این تعداد نیروگاه داره، این تعداد سد داره، این تعداد مثلا زیرساخت‌های مثلا راه داره، این تعداد بندر داره. اینا سرمایه‌های اقتصادی این کشورن. کارخونه‌ها، سد، بنادر، فرودگاه، هر چیزی زیرساخت‌های کشورن، سرمایه اقتصادی. یه پله بعد میشه سرمایه‌های انسانی که اتفاقا اینم زیاد در موردش شنیدیم دیگه. یعنی مثلا یه برهه‌ای به بعد گفتیم به جای مثلا منابع انسانی بگیم واحد مثلا سرمایه انسانی، به جایش بگیم مثلا واحد سرمایه انسانی، و کشور هم سرمایه انسانیش رو بهش توجه بکنه که پدیده‌های مثل مهاجرت دارن سرمایه‌های انسانی رو در واقع از بین میبرن و ضعیف میکنن و میبرن از یه جای به یه جای دیگه. که اتفاقا من در مورد اینم صحبت کردم که رقابت منطقه‌ای سر سرمایه‌های انسانی کشور خیلی شدید شده. امارات، عربستان، نمیدونم ترکیه، حتی ارمنستان و مثلا کوچیکترها هم دارن مثلا دام پهن میکنن، تور پهن میکنن. کلانش رو میگم، برای شخص نمیگم، دامه ها خدا نکرده به کسی توهین آمیز نباشه. برای سیاست‌های بسیار جذاب و اغوا کننده طراحی میکنه، میگه آقا این جوانای ایرانی بیان اینجا، آموزشش رو یه جای دیگه دیدن، پتانسیلش یه جای دیگه کسب کردن، از حالا که مولد شدن، حالا که پروداکتیو شدن، بیان تو کشور. قبلا همه میگفتیم مثلا طرف میره امریکا، میره آمریکای شمالی، کانادا، میره نمیدونم اروپای
غربی، آلمان، فرانسه، سوئد، نمیدونم امثال هم. ولی الان دیگه اصلا مهاجرت توده‌واری شده که همین کشورهای دور و بر هم هر کی بتونه میره. یعنی تعداد فعالای اقتصادی که مثلا تو صنعت فینتک ایران داشته و الان ترکیه داره فعالیت میکنن اصلا کم نیست، جمعیت بسیار بزرگیه دیگه. تو خودت دائم داری مانیتور میکنی و میبینی انجمن فینتک بارها در موردش مثلا تحذیر داده و در واقع گفته که این اتفاق داره میفته. پس دسته اول سرمایه اقتصادی، دسته دوم سرمایه های انسانی. یه چیز دیگه داریم به نام سرمایه های اجتماعی که مثلا اینکه آدما توی جامعه چقدر به همدیگه اعتماد دارن. وقتی سرمایه اجتماعی بالاست، وقتی اعتماد بین آدما بالاست، هزینه در واقع تبادل توی جامعه میاد پایین. ببین مثلا من و سهیل میخوایم با هم دیگه یه معامله انجام بدیم، اگه سرمایه اجتماعی بالا باشه، خب من و سهیل با یه نوشته رو کاغذ بین خودمون که مثلا نوشتیم و رو کاغذ آوردیم یا مثلا روی مثلا گوگل درایوی شیرش کردیم، کارمون رو انجام میدیم دیگه، چون سرمایه اجتماعی باعث ایجاد یک اعتماد متقابلی بین من و تو میشه. وقتی سرمایه اجتماعی میاد پایین، اعتماد مثلا در جامعه میاد پایین، اول اتفاق چی میشه؟ اتفاق اینه که من و تو باید مثلا من یه وکیل بگیرم، تو یه وکیل بگیری. یه کار ساده میخوایم بکنیم و یه کار پیچیده هم نیست که عجیب غریب باشه. تو وکیل میگیری، هزینه‌ات بیشتر میشه، من وکیل میگیرم، هزینه‌ام بیشتر میشه، بعد نمیدونم سلا پهناش میکنیم، بعد میریم نمیدونم میخوایم دفترخونه ثبتش کنیم، بعد نمیدونم فلان جورم میخوایم دو قبضه محکمش بکنیم. این داره هی هزینه به ما اضافه میکنه دیگه. یه مسئله دیگه که سرمایه اجتماعی احترام به قانونه. شما در خیلی از جای کشور می‌بینی آدما به قانون احترام نمیذارن. چرا؟ چون سرمایه اجتماعی این جامعه پایینه و هزینه عدم احترام به قانون همه هزینه‌شو داریم میدیم، هممون با هم داریم میدیم. یعنی هم حاکمیت میده، هم دولت میده، هم مردم کشور میده، هم کسب و کارا دارن میدن که قانون رعایت نمیده، قانون رعایت نمیشه. و این یکی از اون چیزاییه که در واقع میتونم به عنوان مثال از سرمایه اجتماعی بهش بگم. یا اینکه مثلا مثال بگم، یا یه نمونه دیگه از سرمایه اجتماعی از تاریخی نگاه بکنیم. ببین مثلا مرحوم مصدق زمانی که ملی شدن نفت رخ میده، کشور خب نفتشو نمیخریدن دیگه، نفتشو نمیخریدن و کشور با یه بحران منابع مواجه بوده. مصدق میاد و یه اوراق قرضه ملی منتشر میکنه که به اوراق مصدق معروف میشه، در تاریخ میشه خوندش، روایتش کرد. اینقدر اعتماد بین حاکمیت و مردم در اون زمان به عنوان یک سرمایه اجتماعی بالا بوده که بسیاری از تجار و بازرگانا که بعضیشون حتی اون موقع عضو اتاق بازرگانی بودن، رفتن و اوراق قرض ملی رو خریدن. یا حتی نوشتن در تاریخ که آقای شمشیری که جلو کبابی معروفش الان در تهران هنوز در واقع ادامه کار میده، اون زمان رقمش الان خاطرم نیست ولی میشه توی مستندات، توی در واقع نوشته‌های تاریخی پیدا کرد، رقم قابل ملاحظه‌ای میره از این اوراق میخره و پاره میکنه. و وقتی شرکاش بهش میگن چرا پاره میکنی، میگه این هبه من به دولتمه، این هبه من به حاکمیتمه. اینقدر سطح سرمایه اجتماعی تو جامعه بالاست که اوراق قرض ملی در واقع حاکمیت منتشر شده توسط مصدق، توسط مردمی که تو شرایط سخت اقتصادی ان. اینقدر مثلا گل و بلبل نیست فکر کنیم مثلا اون دوره دهه 20 مثلا شمسی خیلی هم مردم مثلا وضع اقتصادیشون خوبه، نه بعد جنگ جهانی اول، بعد نمیدونم قحطی‌های اون زمان، نمیدونم شرایط رفاه جامعه رو باشه اون موقع قشنگ مانیتور کرد وضعش چیه. ولی مردم میرن، اونایی که توانمندیشو دارن میخرن، تجار میرن میخرن، بازرگانا میرن میخرن. حالا یه سوال اگه بخوایم بپرسیم، الان سطح سرمایه اجتماعی جامعه این هست که اگه فردا مثلا حاکمیت بیاد یه اوراق قرض ملی منتشر کنه برای مثلا کسری بودجهش، جبرانش، بیاد مثلا مردم بخرنش، تجار بزرگ بخرن، صنعتگرا بخرن، سرمایه‌دارای کشور بخرن و کمک بکنن به این که بتونه کشور ادامه حیات بده. خب این سطح سرمایه اجتماعی بسیار نزول یافته الان جامعه ماست که واقعا باید بهش توجه کرد. و چهارمیش سرمایه‌های نمادینن که اتفاقا اینجا می‌خواستم به دیجیکالا برگردم که ما خیلی‌هامون بی‌مهری کردیم. هم حاکمیت با دیجیکالا بی‌مهری کرد به نظر من، هم به نظر مردم هم با دیجیکالا بی‌مهری کردن. و تو اون فضای احساسی و ملتهب و پر از داده‌های غلط روزها و هفته‌های گذشته، ما واقعا خیلی‌هامون به امثال دیجیکالا، به امثال مثلا ابراروان به نظر من کم مهری کردیم، کم لطفی کردیم. اینا سرمایه‌های نمادین کشورمان، اینا سرمایه‌های در واقع از جنس
قابل افتخار و نمادگونه در واقع کشور ما هستن. از بین رفتن دیجیکالا، ممکن دیجیکالا خطا هم کرده باشم، من سهامدار دیجیکالا هم که مثلا بگم دارم ازش دفاع میکنم همه میتونم برم ببینم ازش ماهیتشه. ماهیتشه. دقیقا ما این نهاد رو داریم از بین میبریم، در حالی که یادمون رفته که چقدر کمک کرده به چیزهای مختلف. چند تاشو میخوام بگم. حالا حوزه‌هایی مثلا اینکه چقدر آدما رفتن تو دیجیکالا یاد گرفتن، دیولپرها کارشون رو بهتر یاد گرفتن، مارکترها کارشون رو بهتر یاد گرفتن، چقدر انتقال دانش، مهارت و فناوری به واسطه تبادلات بین المللی که داشته، آدمی که داشته، اینا رو میذارم کنار. اینا اصلا چیزایی که ما تو اکوسیستم خیلی خوب میفهمیم. ولی مثلا حاکمیت یادش رفته که دیجیکالا در زمان کرونا چه خدمتی کرد به شهرهای بزرگ ما. ما پدر مادرامون رو یادمون رفته که نمیتونستن از خونه بیان بیرون به خاطر اینکه اون زمان ماسک به اندازه کافی نبود. هنوز خیلی از آدم در واقع فکر کردن با تاچ مثلا ویروس کرونا منتقل میشه. مغازه ها، رستوران ها، خیلی جاها بسته بود، شاپینگ مالا بسته بود و دیجیکالا فداکارانه آدماش کار کردن و تو اون شرایط بد کرونای چند ماه اول واقعا خیلی نیازها رو برطرف کردن. نمیدونم همه چی رو پوشش دادن، اصلا کسی نمیتونه همه نیازهای آدم رو پوشش بده، ولی واقعا کمک کردن به اینکه اتفاقای خوب بیفته. یا اینکه مثلا باز دوستانمون در حاکمیت چند بار من اینو منتقل کردم که آقا شما در مورد عدالت یه دغدغه دارید. عدالت یکی از ارزش‌های بنیادین کشور ماست، یکی از مسائلیه که همیشه در کنار توسعه عدالت در واقع مهم بوده برای حکمرانای ما. خب مگه عدالت غیر از اینه؟ یا یکی از جنبه‌های مهم عدالت مگه این نیست که آدمی که تو روستاهای مثلا سیستان بلوچستان، هرمزگان، ایلام، نمیدونم خیلی از مناطق کمتر برخوردار کشور نشسته، مگه غیر از اینه که اونم بتونه مثل یک تهرانی، مثل یک اصفهانی، مثل یک نمیدونم تبریزی، مشهدی، شیرازی بتونه در واقع محصولش رو، دسترنجش رو، مصنوعش رو در واقع عرضه بکنه و دیگران بتونن بخرن، چه در داخل ایران چه در سطح بین المللی. خب عدالت یه بخشیش هم همینه دیگه، دسترسی به امکانات. ما خیلی از امکانات در شهرهای بزرگ یا مخصوصا تهران پایتخت داریم که متاسفانه برادران و خواهرامون در اون نقاط در واقع دور افتاده کشور ندارنش، ولی دیجیکالا یه بخشی از اون رو تونست حل بکنه و الان یه زن روستایی میتونه حصیری که میبافه، نمیدونم سوزن‌دوزی که تو بلوچستان در واقع تولید میشه رو روی پلتفرم دیجیکالا بفروشه و عرضه بکنه و روش کار بکنه. کما که البته میتونست در اینستاگرام هم بفروشه، من دنبال انحصارش نیستم، اونم یه اکسس، یه دسترسی، اونم یه دسترسی، یه اکسس. اینا همش در واقع کنار همه معنا داره، چون همه که قرار نیست حتما از یه پلتفرم استفاده کنن. مایی که آزاد اتفاقا فکر میکنیم نباید دگمن نیشانه محدود بکنیم، بگیم نه پس اون که هست پس اینو دیگه چرا میخوایم. نه، همش باید رشد پیدا کنه، همش باید توسعه پیدا بکنه. یا اینکه از همه اینا به نظرم من مهمتر کاری که در سالهای گذشته در واقع اتفاق افتاد و چند تا آدم شدن رول مدل های جدید برای اسکیل بزرگ. ما رول مدل های اسکیل متوسط و کوچیک برای جوونامون زیاد داشتیم در حوزه کاری خودمونا، ولی یکی میتونست تو ایران به خودش بگه که من یه جوون 20 سالم، من یه جوون 18 سالم و میتونم علی رغم همه بدبختی ها، همه محدودیت ها، همه دیوارها، همه چاله ها، همه سنگایی که از آسمون میاد و همه تناب هایی که به پام بسته میشه، میتونم با یه شرایطی با احتمال در واقع حتی کمی هم شده یک کسی بشم مثلا حمید محمدی یا سعید محمدی یا نمیدونم حسام آرمندهی یا نمیدونم مثلا چه میدونم مجید حسین نژاد یا نمیدونم جهاد شکوری مقدم. هیچ کدوم نمیخوام از قلم بندازم چون به نظر من همهشون کار ارزشمندی دارن، به همهشون هم میشه انتقاداتی وارد کرده، اصلا مبرا از هیچ در واقع انتقادی نیستن. کما اینکه اون قدری که من باشون حشر و نشر به واسطه همین کارهای صنفی و کارهای تشکلی و اتاق داشتم، کم و بیش درشون دیدم که انتقادها رو بعضیش رو قبول دارن و حاضرن در موردش در واقع گفتگو بکنن که آقا بله من این ضعف رو دارم یا مجموعه‌مون این ضعف رو داشتیم. ولی واقعیتش اینه که خب ما اینم نابودش کنیم چی میشه؟ ما جوونمون مثلا رول مدل ورزشی خیلی موفق زیاد داشته ها، مثلا چه میدونم علی دایی رو همیشه دیده و گفته که من میتونم یه فوتبالیست بین المللی خوب بشم. هادی سایی رو دیده و گفته من میتونم یه تکواندوکار مثلا تراز جهانی بشم. نمیدونم
این بیلیارد بازه چیه اسمش جدیده که الان اسنوکر بازه ایرانی که خیلی سر صدا کرده و همه مثلا امتیازا رو درو میکنه. آره مثلا حتی در این ورزش میتونم فلان کشتیگیر معروف میتونم بشم. تو ورزش اینو داریم، تو هنرمندامون داریم. آره من میتونم مثلا پسر که نشان از پدر داره مثلا همایون شجریان بشم، استاد بزرگی بشم، میتونم کیهان کلهر باشم، میتونم نمیدونم امثال هم. حالا نمیخوام دونه دونه مثال بزنم، تو حوزه هنر، موسیقی، خوشنویسی، خطاطی، هر چی، هر جایی مثلا رول مدل های بزرگ و خوب زیاد دیده. ولی در حوزه کارآفرینی و اقتصاد ما رول مدل کم داشتیم و این نقص وجود داشت و اینا رول مدل های یک جوونی بودن که در مقابل خودش آپشن و گزینه برای آیندهش میدید. و وقتی من این رول مدل ها رو نابود میکنم، وقتی اینا رو از بین میبرم، وقتی اونها رو به ناحق در واقع تیرگی هاشون رو زیاد میکنم و سفیدی هاشون رو نادیده میگیرم، در واقع بزرگترین خیانت رو دارم به همون جوانهایی میکنم که اتفاقا توی این جنبش، توی این نگاه در واقع اعتراضی، خیلی اینا وزن مهمی دارن. اینا و آیندهشون، اینا و امیدی که آینده دارن مهمترینن. اینان که میخوان در واقع سرزمین بهتری داشته باشن، اینان که میخوان آینده بهتری داشته باشن، اینان که دارن فریاد میزنن ما از وضع موجود ناراضیم و انتقاد داریم و میخوایم بهترش بکنیم و میخوایم در واقع دگرگونش بکنیم و میخوایم در حوزه های در واقع تفاوت ایجاد کنیم. خب پس من که وقتی دارم آپشن ها رو از این میگیرم، رول مدل ها رو از این میگیرم به ناحق، دارم اون سرمایه نمادین رو نابود میکنم، دارم چیکار دارم میکنم؟ و به نظر من هر کسی، من خیلی برخورد میکردم حتی در خانواده ها، باور کن اصلا تعجب میکردم آدمایی که بهشون میگفتم آقا من از نزدیک این آدم ها رو میبینم، نمیگم از نزدیک با اینا شاید مثلا من چیز نبودم، نمیدونم خیلی باشون زندگی نکردم، ولی از نزدیک دارم میبینم کل بنگاه و آدمایی که اون تو دارن کار میکنن، انتقادارم دارم میشنوم. آدم چش و گوش بسته ای هم نبودم، لاقل خودم هم در مورد خودم میتونم گواهی بدم که خودم رو به چیزی نفروختم، حتی الامکان اونقدری که میفهمم خودم رو به چیزی نفروختم در این سالها. ولی نمیفهمم چرا اینقدر شما عناد دارید، چرا اینقدر حرفهایی رو تکرار میکنید که قبل از اینکه تکرارش بکنید اصلا نمیرید ببینید این راسته یا دروغه، برید ببینید طرف مقابلتون چی میگه، برید ببینید طرف مقابلتون چه دفاعی در مقابلش داره و برید ببینید که اصلا جنبه ای از حقیقت و واقعیت درش وجود داره یا نه. و این کم لطفی که خیلی همون کردیم، نمیدونم ناشی از خشم بوده، ناشی از احساسات در اون موقع بوده، ناشی از این بوده که ما کلا در این سالها کسی دغدغه این که یک ایرانی آدم عمیق و تحلیلگر و با تفکر نقادی باشه نداشته و خیلی از آدمها در سطح جامعه سطحی نگر شدن و نرفتن رگ و ریشه هاش رو در بیارن، نرفتن پشتش رو ببینن، نرفتن ببینن واقعا چند درصد حرفایی که زده میشه راسته، چند درصد حرفایی که زده میشه دروغه، چند درصد از حرفایی که زده میشه یک کلاغ چل کلاغه، چند درصد از حرفایی که زده میشه نمیدونم دفاعی براش وجود داره و چند درصدش غیر قابل دفاعه. و نتیجهش این شده که رفتارهای توده‌ای، رفتارهای گله‌وار رو خیلی زیاد دیدیم که احساسات هم برش سوار شده، خدای نکرده یک کسی هم فهمیده یا نفهمیده بهش دامن زده و چهارمین سرمایه مهم یعنی سرمایه نمادین رو یه جورایی آسیب بهش رسونده. ما این میخوایم توسعه پیدا کنیم به هر چهارتای این سرمایه ها نیاز داریم. سرمایه اقتصادی که داره فرار میکنه رو باید حفظ بکنیم، سرمایه انسانی که داره مهاجرت میکنه رو باید حفظ بکنیم، سرمایه اجتماعی که به پایین ترین سطحش رسیده رو دوباره باید ارتقا بدیم و سرمایه های نمادیمون رو باید لای زرورق بگیریم و بی‌مهری باش نکنیم. ولی ببین این حرفا رو اینقدر، یعنی من واقعا همینطوری که داری حرف میزنی فقط دارم فکر میکنم و واقعا آدم هرس میخوره، به خاطر اینکه سوال اینجاست که خیلی منطقی، یعنی تو واقعا فکر برای یه کشور غریبه تعریف کنی بگی من میرم با حکومت هم دارم راجع به این موضوعات صحبت میکنم، دارم راجع به این سرمایه صحبت میکنم، احتمالاً تصوری همچین تصوری که خب اونا نشستن اونا میگن بله بله چقدر درست، چجوری چیکار باید بکنیم، در صورتی که احساس ما داریم میکنیم ما داریم میریم با دولت با حاکمیت صحبت میکنیم داره بهت میگه برو بابا. یعنی اینجوری نیست که بیاد بگه بشینی آفرین چه موضوعات جالبی دست گذاشتین روش. و
اعتراض‌ها الان دلایلی که این اعتراض‌ها به وجود اومده و هم دیگه هم فرق داره اینه که دیگه تو میدونی بحث منطقی نیست. دیگه تو میدونی من قرار نیست برم یک مشکلی رو پیدا بکنم، براش مدارک جمع بکنم، براش اثباتش بکنم و بیام. اصلا میدونی دیگه بحث این نیست و برای همین من دیگه نمیدونم با چی داریم صحبت میکنیم، با چه طرز تفکری داریم صحبت میکنیم. یکی این داستانه و داستان دیگه هم به نظر من فرض این که اتفاق بعدی افتاده، یعنی میشه هم حق داد هم میشه راجبش صحبت کرد. یکی از این داستان اینه که مثلا راجب این بیسوادی که مثلا صحبت کردیم یا این بیمهری که به وجود، مثلا من موقعی که میخواستم با ابراهان صحبت بکنم همه به من میگفتن که حتما یک نفر رو کنار خودت داشته باش که بتونی باشون بحث تکنیکال بکنی. من اصلا اینطوریه که آقا من بحث تکنیکال ندارم با ابراهان. من اصلا برای من از این جامعه‌ای که اینقدر ادعا میکنه سری میفهمه، که حالا خوبم میفهمه، یعنی نمیشه 0 و 100 هم نیست دیگه، ولی کلا اینطوریه که خودت الان داشتی با من صحبت میکردی میگفتی ما فقط تا بیت رهبری نرفتیم راجع به قطعی اینترنت، ما آخر نتونستیم بفهمیم کدوم ارگانه که داره این کارو قطع میکنه. یعنی وزارت ارتباط که میگه به دست من نیست، همه دارن میگن دست من نیست، پس تو نمیدونی. یعنی اصلا یه روح، یه چیز ثبت نشده است، یه مکان نامعلومیه و توی این مافیایی که ساختن در این خاورمیانه که همه کاری داره میکنه، مثلا یه شرکت ما پیدا کردیم ابراروان که خیلی استارتاپیه، خیلی کوچیکه نسبتا، حالا درسته ما مشکل بدبختی اینه که ملت ایران ما فکر میکنن دیجیکالا گنده است. چون ما وقتی صحبت میکنیم میایم میگیم که ما مثلا میگیم که اونی که گنده میشه روش دولت میاد دست میذاره، ملت فکر میکنن دیجیکالا گنده است. اگه دیجیکالا گنده است که تو نه اوبر دیدی، نه آمازون دیدی، نه ایر بی ام بی دیدی. یعنی فهمای ما خیلی کمه چون دنیا رو ندیدیم. بین‌المللیش به کنار، حتی تو ایرانم خیلی گنده تر از اون داری. یعنی مثلا الان یکی در مورد ابعاد دیجیکالا صحبت کنه و میگه بزرگه، احتمالاً مثلا نمیدونه فولاد مبارکه چیه، احتمالاً نمیدونه هلدینگ خلیج فارس چیه، احتمالاً نمیدونه چقدر ما بخشای بزرگ گل گوهر مثلا چیه، نمیدونه مثلا چه میدونم پتروشیمی فلان چیه. میدونیم میخوام بگم عدد ارقام و سنس نداریم تو ایران خیلی از آدما نسبت بهش. البته در عین حالی که هنوز دیجیکالا خیلی تا بزرگترین شدن راه داره، در این حال خب رشد و از کم شروع کردنش یا نمیدونم خود ساخته بودنش، رو پای خودش بودنش خیلی ارزشمنده. یعنی خدا نکرده مثلا اصلا زیر سوالم نمیخوام ببرمش، ولی میتونست خیلی گنده تر باشه و میتونست در واقع سطح بین المللی رشد بکنه. و ببخشید من حرف تو قطع کردم. نه درست گفتی. من اتفاقا فکر میکنم که من میگم مردم اومدن زدن تو سر مثلا بیمهری کردن به قول خود، جمله که به کار بردی، و من فکر کنم افرادی که یا حاکمیت یا افرادی تو حاکمیت، چون واقعا این یه دستی هم من فکر نکنم همچنان وجود داشته باشه، از این قضیه استفاده کردن. یعنی اینجوری که دیجیکالا پس ما هم بریم پشت همین قضیه، ابراروان. وگرنه مثلا ابراروان تو اون سایزش یا تو اون اسکیل کاری که داریم، بعد اصلا خیلی هم مشخص بود موضوع. یعنی واسه من یکی از دلایلی که من داشت بهم برمیخورد که میگفتن این بحث تکنیکاله، اینطور بودم که یعنی متوجه نیستین که فقط چند تا سرویس رو خودشون هاستینگ دارن میتونن اونا رو قطع کنن و حالا به اینترنت و اینا. آرگومنت ها درسته، ولی باز نتیجه گیری از این که تو نمیدونی اینترنت رو کی داره قطع میکنه. به یه شرکتی که اسم داره، رست داره، ثبت شده، 4 تا آدم توشن، مثلا اینا رو مثلا ما داریم بحث میکنیم. یا من باب مثال به قول شما خودت احتمالاً مثلا با بچه‌ها در تماسی، در جریان هستی و حالا مثلا جایی مثل ایران اینترنشنال هم میاد راجع به دیجیکالا حرف میزنه و مثلا وصلش میکنه به جایی که ما میدونیم نیست و کسی هم راجعش موضوع حرف نمیزنه. یعنی برای من واقعا یه مقدار مشکل پی آر هم ما داریم البته ها. یعنی مثلا من تا حالا ندیدم یعنی دیجیکالا دفاعیاش به ضررش تموم شده به جایی که به نفعش تموم بشه. این هم نکته درستیه. آره ببین متاسفانه ما هم تو اکوسیستم ضعفامون رو باید قبول بکنیم. آره ما صدامون هنوز به اندازه کافی بلند نیست. ما هنوز تاثیرگذاریمون روی
عموم جامعه اونقدر بزرگ نیست تو اکوسیستم که و بتونیم سنتی بگیم هم که هست، و بیانیه باید سنتی هم ببینیم. هست. آره باریکلا. یعنی ابزارهای مدرن، مدیومای مختلفی که متناسباً باید میتونستیم توسعهشون بدیم رو کمتر در واقع ازش استفاده کردیم. یه بخشیش هم البته خب برمیگرده به کرکتر آدمایی که اونجا خب یعنی نمیتونی بگی من توی مثلا شریکای خودم تو شرکت ها شریکی دارم 18 سال 19 سال با شریکم دانشگاه که در واقع در اومدیم با همدیگه شرکت رو زدیم. من آدمیم که مثلا به میگن مصاحبه کن مصاحبه میکنم، بگن حرفتو بگو حرف میزنم، میرم تو جلسات که پخشم میدونم میشه میرم صحبت میکنم. اون یکی مثلا شریک من خب خیلی فاصله داره از این فضا و بارها مثلا من گفتم خب چرا فلانی مثلا این کارو نمی‌کنین؟ یا من نمیتونم دیگه، من مدل تو نیستم. اینم باید بپذیریم ما. ولی خب باید سازمان این پیاره رو در خودش این توانمندی رو ایجاد میکرد و در واقع خیلی بیشتر آگاه میکرد در مورد خودش که بعضی از چیزایی که گفته شد و دامن زده شد با همین رپورتاج آگهی هایی که رسانه های در واقع خارجی که تو هم توش اشاره کردی بهش دامن زدن، واقعا محتوای غلطی داشت. یعنی ماها که در ایران زندگی میکنیم و جست گریخته میبینیم میشنویم دیدیم مدرک دیدیم مستند دیدیم. خب دیجیکالا عضو اتاق تهرانه، مستنداتشو سال به سال رو سایت اتاق تهران بارگذاری میکنه، مستندات محرمانه محرمانه نه، مستنداتی که خیلی از بنگاه‌های دیگه هم برگزاری میکنن و ما میبینیم مثلا میگه فلانی سهامدار اونجاست، میگه مثلا چه میدونم فلان کار رو میکنه و نمیکنه، یا مثلا نیست، یا مثلا این فکت وجود نداره. و خب آدمایی هم که دسترسی ندارن میگم اینجا دیگه کم لطفیه دیگه، یا مثلا واقعا احساسی عمل کردنه، یا تحت تاثیر بیش از حد تحت تاثیر رسانه قرار گرفتنه که خب این واقعا درسته غلطه. رفتم بررسی بکنم از 4 نفر آدم نزدیکترن دستشون به آتیش میرسه پرسیدم واقعا مثلا اینجور هست یا نه. و خیلی از انتقاداتی که نمیگم هیچ انتقادی به هیچ کدوم از اعضای اکوسیستم وارد نیست، چند بار اینو توی عرایزم بهش اشاره کردم، ما هممون حتی مجموعه منم انتقاد بهش وارده و کار اشتباه کرده، تصمیم اشتباه گرفته، کار این تیپی کرده. ولی اونی که در واقع اینجوری دامن زده میشه و اون نمادی که در واقع ازش ساخته میشه اصلا این با واقعیت تناسبی نداره، با حقیقت تناسبی نداره. و خب چوبش رو هممون با هم دیگه میخوریم دیگه، هممون با هم آسیبش رو میبینیم. و من در واقع نگران جامعه ای میشم، نگران ایرانی میشم که آدماش میدونن که تغییر میخوان، میدونن که اصلاح در رفتار و اصلاح در فکر و اصلاح در اندیشه میخوان، ولی خودشون حاضر نیستن رفتار درست رو انجام بدن، حاضر نیستن در واقع اندیشه درست رو براش هزینه بدن، وقت بگذارن و به دست بیارن و به سطحی ترین شکل ممکن فکر میکنن به اندیشه ناب دست پیدا کردن و رفتارهایی رو در واقع انجام میدن که شما اون رو بالغانه نمیبینید، اونها رو در واقع از یک جامعه در واقع رو به رشد و در حال توسعه نمیبینید. ببین اینکه در بخش هایی از حاکمیت، نمیگم همه حاکمیت خداییش، من انتقاد خیلی کردم، با صدای بلند زیاد فریاد زدم، البته سعی کردم همیشه در چارچوب قانون کشور حرف بزنم و در واقع یک منتقد در واقع در چارچوب باشم، حرف خارج از در واقع قاعده نزنم. با همه این اوصاف میتونم اینم شهادت بدم که همه ارکان حکمرانی کشور مثلا امثال دیجیکالا رو نزدن و اینم باید بهش اشاره بکنم. بودن تک و توک، البته کم متاسفانه، کسانی که معتقد بودن که آره داره آسیب میبینه و باید کمک کرد، ولی اونایی که میزدن، اونایی که به قول تو آب به آسیاب اون بدخواه میریختن، اینجوری بود که راستش که اینا مشکلشون فکر میکنم با سبک زندگی ما هاست، مشکلشون با اسم من و شما و دیجیکالا و اکوسیستم و اینا نیست، مشکلشون با سبک زندگی من و شما. سبک زندگی من و شما رو شاید خیلی بر نمیتابن، سبک زندگی که درش برای
در واقع دسترسی آزاد به اطلاعات، برای دسترسی آزاد و حق آزاد به در واقع نقش آفرینی در سطوح مختلف جامعه ما ارزش قائلیم. یعنی ما معتقدیم که وقتی دسترسی آزاد به اینترنت باشد اصلا توسعه رخ میده، اصلا امنیت به وجود میاد، اصلا ثبات در جامعه وجود میاد و رفاه در جامعه وجود. اونا با این سبک زندگی مشکل دارن، کمون که ما با سبک زندگی اونها مشکل داریم. ما دو طرف هست در این مورد اشتراک ما کاری به اونا نداریم آخه. تازه ما نفهم می‌خواهیم رسون با نوع لایف استایلمون. ولی حرفی که داری میزنی خیلی جالبه فرزین، به خاطر اینکه من دیشب داشتم این مسابقه اخیر سم آلتمن که قبلا توی پارتنرای وای کامبینیتور بود و الان مدیر عامل اوپن ای آی و داشت راجع به این چت جی پی تی صحبت میکرد و داشت در رابطه با آینده صحبت میکرد و یکی از حرفا و بحث و صحبت‌هایی که شده بود دقیقاً راجع به همین بود. یعنی این بحث نوع زندگی، چون ما یه فرضیه‌ای داریم که در آینده این ای آی یا این کسی که ما الان داریم توی چت باش صحبت میکنیم، نوعی که داره جواب ما رو میده اصلا باید بیادب باشه، لایف استایلش چطوریه، باید چطوری باید با ما پاسخ بده، چه نوع حرفایی رو باید بزنه، چه نوع حرفایی رو نباید بزنه. و همش تو ذهنیت ما وقتی این سوالا داشت مطرح میشد، انقدر ما چون تو زندگی استقلال نداشتیم، همیشه من فکر می‌کردم که پس این سازندگان اوپن ای آی چه تصمیمی خواهند گرفت برای این چته که با ما چطوری رفتار بکنه. و بعد حرفی که زد من دیگه بریدم، یعنی آخر فریدام و آخر آزادگی بود به نظر من، که میگفت به نظر ما هر آدم و هر انسانی و هر یوزری که داره از این سرویس استفاده میکنه حق داره به روش خودش این ای آی رو ترین بکنه. یعنی من از هوش مصنوعی استفاده نخواهم کرد که شما مثلا سوال میتونه بیاد بگه آقا من یک هوش مصنوعی دیگری میخوام که مثلا احترام داره به مبانی دین اسلام، مثلا در ولیوها، یعنی باید ولیو سیستم تو میتونی به اون ای آی بدی. ولیو سیستم من با ولیو سیستم فرزین، ارزش من با ارزش‌های فرزین متفاوت خواهد بود. پس یک نفر از بالا نمیتونه اون ای آی بگه من هم برای فرزین اینطوری کار میکنم هم برای سویل. من مختارم که برای هوش مصنوعی خودم ارزش‌های خودم رو بهش بگم و ازش انتظار داشته باشم که به من اینطوری کمک بکنه. و بعد من اینجا بودم که من حتی در لول تئوری مغزم نمیتونست فکر بکنه که اینطوری به این قضیه نگاه بکنم. من این گفتگویی که گفتی رو ندیدم. خواهشم اینه که اگه شد بعدش مثلا توی همین پادکست اگه خواستی به این حد از کفایت و کیفیت رسید، آره لینکشو بذاری که خواستی، اگه دیدی پادکست آخرش قابل انتشاره و کیفیت داره و مخاطبین فوشمون نمیدن بعدش آره لینک اینم حتما بذاری، چون ممکنه بعضی دیگه هم ندیده باشن و بخوام برن گوش بدن و در واقع بیشتر با این چیزی که تو گفتی مواجه بشن و در واقع بهش فکر کنن بیشتر. یا مثلا مثال در رابطه با این اعتماد اجتماعی صحبت کردی. حالا من با دوستان وقتی ایران صحبت می‌کنم خب خیلی شوخی داریم، خیلی با اسلنگ حرف میزنیم و این داستانا، ولی خب مثلا بهش گفتم مثلا اوضاع چطوره، گفت حالا به یه لحظه دیگه گفت تازه دارم یکم رو توشش میکنم، ولی مثلا اینطوری بود که باز هر چی تو پاچه ملت میکنیم باز در نمیاد. حالا منظورش یعنی ولی با اینکه داره شوخی میکنه ولی هنوز درش میتونی یک معنایی پیدا بکنی. حالا خنده‌داریش اینه که بازم که واقعا دارن تو پاچه هم میکنم بازم در نمیاد، یعنی هنوزم که هنوز بود نگران وضع معاششون بودم. یه نکته دیگه که دیشبم داشتم باز بهش فکر میکردم که تو این موضوع بهش اشاره کردی که باز برمیگرده به شعور مردم و آدما و حالا بحث تحصیلات اینه، که البته من واقعا آدما رو خیلی هم نمیتونم، انتظارم خیلی بالاست هم از خودم هم از بقیه، ولی منتهای مراتب یعنی این که چیزی رو ندونم میگم نمیدونم، بعد میرم میخونم، انتظار دارم طرف مقابلم هم این کارو بکنه. از یه طرف دیگه هم خب من چون خودم وقتی شروع کردم از ایران اومدم بیرون و دنیا رو دفتن و چرخیدن و با آدمای متفاوت صحبت کردن هی دوزاریم افتاد، میتونم انتظار داشته باشم آدما هنوز اینا رو ندیده باشن، ولی این انتظار دارم. ولی این نوع جوابهای ما خیلی جوابای شکننده یهو میدیم به هم دیگه، اینجوری که ای بابا تو اصلا واسه خود راه نمیذاری که من ببینم از اون در وارد صحبت بشم. یکی از اینا میدونید چه که تو این بحث پادکستایی که من با همه داشتم توی کامنت ها خیلی زیاد بوده و
همیشه یک سری آدما هستن که مثلا منی که سفارش آنلاین غذای ایران رو تو مثلا داشتم، یا مثلا بچه‌ای که سی بپو داشتن، یا حتی حسام آرمنده‌ای که مثلا سرویس هایی مثل دیوار که حالا همون کریگزلیست کلاسیفایده، و یا حتی اپ استوری که مثلا گوگل پلی و اینا رو داریم و اندروید استور و اینا رو درست کردن، اتفاقا خیلی به اینا به ماها حتی مثلا، یعنی میخوام دو تا دیدو نشون بدم که میگفتن که آقا شما مثلا نرخ به روز خورین، یا به خاطر تحریما بود که اینطوری بود، یا اگر تحریما نبود الان کافه بازار اینطوری نبود، اگر آمازون ایران بود الان دیجیکالا نبود، و یه جورایی به اصطلاح داون پلی میکنن تمام اعتبار و کاری که داشتن میکردن. یا میگفتن کپی کت، رفتی سایت سفارش آنلاین غذا، رفتی آمریکا دیدی، اومدی مثلا ایران درست کردی، فکر کردی خیلی زرنگی. یعنی اولا که نشون میده که چقدر دورن از دنیای کارآفرینی، یعنی فکر میکنن ایده است که خیلی مهمه، در صورتی که ماهایی که تو این بازی هستیم میدونیم داداش ایده خیلی وقت مهم نیست، بله. یا اهمیتش بالاست ولی نه اونقدری که تو فکر میکنی که من چون ایده داشتم تونستم. ولی اصلا کلا حالا بحثاش به کنار، نوع دید و نگرشم برای من جالبه که من داشتم بخوام فکر میکردم که آره سواله غلطه. سواله به جای اینطوری باشه که اینا چون اگر آمازون بود اینطوری شدن، اینجوری هم که اگر آمازون اینا ایران بودن و ایران ما باز بود اینا چی کار کرده بودن. یعنی نه تنها اتفاقا به نظر من آیدای دیجیکالا باز آیدای محدود کننده است. شاید سعید و حمید اگر دیجیکالا رو دیده بودن، آمازون رو دیده بودن و سرویس های دیگری دیدن، کشورشون باز بود، کار بزرگتر کرده بودن. دقیقاً. و این نوع نگرش است. سوال یه بار یه کسی یه جمله مشابه تو به من گفت، یعنی گفتش که کاری نکرده که، حالا به بیزنس منم نمیگفت، بیزنس یکی از همین بچهای معروف اکوسیستم رو میگفت کاری نکرده که یه کپی خوب مثلا فلان چیز رو ساخته. بعد من و دختر بزرگم و دختر ایشون و خود ایشون نشسته بودیم دور از این سفره یه بار مصرفا، بچه‌ها داشتن خمیر بازی میکردن. خب یعنی نشسته بودن داشتن خمیر بازی میکردن. مردی کپی کن. آره نه، من بهش گفتم که ببین الان که اینجا خمیر هست، خب خمیر بازی هست، مجسمه های معروف میکلانج هم که مثلا همین الان میتونیم مثلا یه دونه‌شو بریم چیز بکنیم، عکسشو بیاریم، نمیدونم مدلشو بیاریم، شکل سه‌بعدی اسکیل کوچیکشو یه دونه بخریم بیاریم، تو میتونی یکی مثلشو بسازی؟ یعنی قشنگ جمله که تو گفتیه، آیدیا بخش کوچیکی از ماجرای به نتیجه رسوندنه، ولی آدمی که یک بار تلاش نکرده که مشابهش رو بسازه، یعنی تجربه از صفر ساختن حتی یه چیزی که مدلشو داری، نمونهشو داری، مجسمه‌ای که بخوای از روش بسازی رو داری، نمیدونم تازه مجسمه فیزیکیه به نظرم خیلی قابل درکه تا سازمان خیلی پیچیده تر و سخت تر. یه سازمانی که کار بکنه چند ده هزار نفر توش کار بکنن یا چند هزار نفر توش کار بکنن، نمیدونم و خیلی اتفاقای خوب دیگه توش بیفته، برای که وقتی بسازیش خیلی سخت‌تر از یه مجسمه ساختنه به نظر من. البته حالا ممکن دوستان مجسمه سازمون یا هنرمندمون خیلی با من موافق نباشن، ولی وقتی نکردی، یعنی وقتی همه عمرت مثلا کارمند یه جای دیگه بودی، یا همه عمرت مثلا چه میدونم به روش دیگری ادامه دادی، اون وقت نمیتونی سختیه رو درک بکنی و وقت میکنی چه کار راحتی، کاری نکرده که اتفاقی نیفتاده، یعنی نمیبینه چه شبها که نخوابیده، چه فشارهایی که تجربه نکرده، چه زجرهایی که نکشیده. یعنی میدونی زخمای تن اون آدم رو نمیبینه، چون اون آدم داره لباس میپوشه، این خراشا و زخما دیده نمیشه. من چند سال پیش که کتاب سختی کارهای سخت ترجمه شد توی زبان فارسی، آریانا ترجمهش کرد، برای من بچهای آریانا فرستادن، یه نسخه‌شو خوندم، یه چند تاشو ازش خریدم و برای یه سری از دوستان فرستادم و وقتی که مثلا براشون فرستادم، خب
بعضی از اون آدما مثلا چیز نبودن، اصولا مدلشون خیلی کتابخون نبود، بعضی عادت دارن یعنی زیاد کتاب میخونن و تو مثلا از چه میدونم رفتارشون میبینی که کتاب زیاد میخونن. مثلا میگم من خودم هر کتاب خوبی میبینم یه موقع در مورد تو اینستام در موردش مینویسم دیگه، برام مهمه که کتاب خوبی که به نظرم خوب اومده رو به بقیه معرفی کنم. بعضی از زمان میدونستم که اینا کتاب خونم نیستن ولی براشون خریدم، براشون فرستادم. بعد بهشونم زنگ زدم وقتی یا اونا زنگ زدن تشکر کنن یا پیام دادن اینا، بهشون گفتم این کتاب عمدن برات خریدم و خواهشم اینه که با اینکه کتاب نمیخونی ولی اینو بخون. بعد میگفت چرا؟ مثلا چی میشه؟ زندگی منو عوض میکنه؟ میگفتم نه، برای اینکه به معنای واقعی کلمه سختی کارهای سخت رو فکر میکنی، همون جمله که خود چیز میگه دیگه، بن هورویتس تو کتاب میگه دیگه، میگه که برای اینکه فقط بفهمی تو تنها نیستی که بدنت زخم داره، تو تنها نیستی که در واقع این سختی ها رو کشیدی، تو تنها نیستی که داری این بار رو به دوش میکشی، در حالی که واقعا پاهات داره میلرزه و کف پاهات زخمه و مثلا روی آسفالت داغ هم داری راه میری و چند روزم از غذا نخوردی و مثلا چه میدونم یه باد بدی هم برخلاف جهتی که حرکت میکنی هم میوزه. برای اینکه فقط ببینی که تنها نیستی، یعنی همونقدر که آدمایی که یه کاری کردن رو باید بهشون حال خوب داد که آقا حواست باشه که تو تنها نیستی و کم نیار و ادامه بده، از اون برم باید به دوستانی که دست بر آتش نداشتن گفت باور کنید این کار ساده ای نیست، عظمتی مثلا است در واقع. این باعث میشه که کامپشنت یا اون حس همدردی و همزاد پنداریت بره بالاتر. شاید منم واقعا تا قبل از این، یعنی من اگه تو دنیای استارتاپ نبودم یا تو دنیای استارتاپ، که من استارتاپ رو خیلی از زاویه تک و تکنولوژی و کمپانی ساختن نمیرم، شبیه یه کتاب قوانین و یه چارچوب فکری میمونه. یعنی من از همین مدلی که تو بیزنس استفاده، یعنی من آموزه هایی که به واسطه ران کردن استارتاپ یاد گرفتم و در زندگی دارم پیاده سازی میکنم. انگار یه نظم نوینه. آفرین، دقیقاً. یعنی اصلا همین The Hard Things About Hard Things اندرسون هورویتس که اصلا آرگومنت کتابم راجع به اینه که تو وقتی یه کمپانی رو داری ران میکنی، یعنی اولش یادم اینطوری چپترش باز میشد که وقتی همه چی بلبله که کار هنری نکردی، وقتی که باید یه آدم اخراج بکنی چجوری میخوای اخراج بکنی، وقتی که رقیبت داره ازت جلو میزنه این موقع باید چیکار بکنی. و تو همین نمیتونی تو زندگیت هم نگاه بکنی که آقا وقتی که زندگی مشتی و همه چی گل و بلبله که هنری نکردم، آدم خوشحال یا هپی هستم. وقتی که دنیا با من نامهربونه من باید ببینم چند مرد حلاجم. و یعنی این آموزه ها رو من بیش از استارتاپ دیدم. یعنی اصلا وجود این پادکست اصلا به خاطر اینکه بریم استارتاپ بزنیم تک بزنیم نیست، آموزه هاش برای من جذاب بود. یعنی تو فکر کردن، توی زندگی، تو روابطم با آدما. یعنی تو وقتی داری یاد میگیری که مثلا با کارمندها، با افرادت، با همکارات چطوری صحبت کنی، خب تو زندگی داری یاد میگیری با آدما چطوری صحبت بکنی، میدونی. و خیلی و اصلا فکر کردن بهت یاد میده چجوری فکر بکنی، چجوری اتومات بکنی، چطوری افیشنت بکنی، چطوری اسکیل بکنی، چطوری، یعنی باعث میشه که اصلا یه مسیر یه بعدی نیست که مثلا فقط میری رفتی تو کار. یعنی مثلا من خیلی وقتا مثلا یه نفر بگه مثلا من تو دنیای تکم، احساس میکنم یه مسیر یه بزرگراه گنده تری رو رفته تا اینکه بیاسم بگه آقا من شیمی خوندم. میگم خب تو فقط اون ور رفتی. ولی یکی که میگه تو استارتاپ هم انگار یه دنیای دیگه رو دیده، یه طرز تفکر دیگر رو آشنا باش شده. و فکر کنم سوال تو گفتگو با عادلم یه جایی به اینجا رسیده بودی. حالا من خیلی پادکستاتو متاسفانه نتونستم کامل گوش بدم یا مثلا رو دور تند بعضی رو گوش دادم، ولی مثلا پادکست عادل خب خیلی برام جالب بود که دمت هم گرم که مثلا بعد از اتفاقات تلخ برای عادل باش حرف زدی. خیلی به نظر من لحظه های مهمی از تاریخ زندگی آدم و تاریخ زندگی در واقع حوزه رو مستند کردی. یه جایش اگه درست خاطرم باشه فکر کنم مال اون گفتگو بود، مال اون که پادکست تو بود که عادل یه اعتراف خیلی دلنشینی کرد. گفت آره مثلا من یه آدم خیلی چی بودم، نچسبی بودم، نه کلمش حالا عادل اصطلاحای بامزه و با حال خودشو داره، یه آدم حال به همزنی بودم، یه همچین چیزی به کار برد. حالا ببخشید اگه اگزاجرش کردم، حتی عادل جان ببخشه چیز. و میگفتش که آره مثلا اون موقع یادمه که مثلا سر اون تجربیایی که اون موقع سر بیزنسم رخ داد و بعد رفتم سر کلاس مثلا مبارزه شبانلی یا مثلا صحبت‌های مبارزه شبانلی دیدم، یادم نیست جزئیات صحبتش، ولی یه اشاره به محمد رضا داشت که داره مثلا چیزایی که بلده رو
مثلا به آدما یاد میده، در حالی که عادل میگفت مثلا من پنهان میکردم یا یاد نمیدادم و اینا. بعد یه دفعه دیدم که مثلا واو، مثلا من چقدر مثلا میتونم متفاوت باشم و در این حالی که خب خودم نفع میبرم به دیگرانم برسونم و اون عادلی شد که الان این قدم پروداکتیوه و این هم اینفلوئنس داره رو آدمای دیگه، تاثیر میذاره و این همه به دیگرانم یاد میده و خیلی ازش به واسطه چیزایی که ازش یاد گرفتن اینقدر دوستش دارن، اینقدر محبوبه و اینها. و این تاثیر اون سفر است دیگه، سفری که در واقع یه روزی شروع کرده سر استارتاپ خودش، سر بنگاه خودش، سر نمیدونم تجربه کارآفرینی خودش، و این وسط مواجه شده که خب مثلا من از همکارام یا از رقبام یا از مثلا ذی‌نفع‌های مختلف اینو پنهانش میکنم، در حالی که آدمای دیگه هستن که این کارو نمیکنن و برعکس من عمل میکنن و خیلی موفقه. پس حالا من اینو بیارمش تو زندگیم، اینو بیارمش تو بیزنسم و یه آدم متفاوت شدم، یه نظم نوینی ایجاد شده حالا در یه بعدش، در واقع رفتاری و شخصیتی. این مثال یه دفعه یادم اومد از پادکست های قبلی خودت، حالا اگه اشتباه یادم تیکاییشو بگو که نه درست. و اشتباه واقعا به نظر منم فرض این یه مکتبیه، یعنی من نمیدونم ما چجوری میتونیم اینو تبدیل کنیم که این کلمه تک ازش هر روز شب بین بره، که این یه مقداری بیشتر بتونیم اکسپندش کنیم به موضوعات خیلی مختلف دیگه. یعنی واقعا حالا اولش از سخت‌کوشی و کار و نمیدونم، یعنی یک حالت کالچر هم داره دیگه، کالچر خیلی هارد ورکینگ، شبا بیدار بمونیم، سبک زندگی استارتاپی دیگه. دقیقاً. ولی این سبکر بعدن یواش یواش به مرحله بعدیش میرسی، یعنی به عرفان خودش میرسی. من بعضی موقع حتی الانی که خیلی زده شدیم از دین و ریلیجن و اینا، ولی خب اگر اینم آداب و رسوم، اگر اینم بهش نگاه کنه، خب چیز جالبی هست و حتما بوده و حالا ازش استفاده اشتباه شده. ولی کلا مثلا خود من مثلا در رابطه با همین داستان آموزش، خب این آموزش میخواد، یعنی برای کسی که یه چیزی رو میدونه فکر میکنه لورج داره و میخواد به بقیه نگه، چون فکر میکنه یه کارت برنده دستشه. طول میکشه تا بفهمی حتی برای خوشحال بودن نمیشه توی یه جایی باشم که من مثلا دارم مرسدس بنز سوار میشم ولی همسایم داره اصلا حال نمیده. اون چه حالی میده که من توی پشت ترافیک ماشین من بنز باشه، ماشین بغلی مثلا پراید باشه؟ چه لذتی، اصلا معذب میشی، اصلا حالت بد میشه. و یواش یواش مثلا شاید خیلی من پرسن که آقا تو که نه توی این پادکست اسپانسر داری، این هم زمان داری میذاری، کارهای دیگه هم میتونی بکنی، چرا این کار داری میکنی؟ ولی من برایندش افکت این که بچهای ایرانی بیان حداقل مغزشون باز بشه و بتونن 4 تا پیدا بکنن، بعدن سودش به خود من از توی کائنات میرسه. سود نه به معنای حالا مثلا یه چیز مادی، ولی کلا به نظر من با اصلا آخرش هم میرسی به جمله‌ای که وظیفه، یعنی وقتی خیلی دیگه قضیه فلسفی میشه که اصلا میخوای ببینی تو این دنیا کارت چیه، وظیفت چیه و مأموریتت چیه، هم از یه طرف میبینی واقعا هیچ مأموریتی وجود نداره و هیچ واقعا هم، یعنی بخواید واقعا تو اسکیل خیلی بزرگ به کائنات نگاه بکنی میبینی واقعا همه چی تکامل بوده و هیچ دلیل خاصی نیست که ما هستیم. و این اتفاقا به من حس خوبی میده که دلیل خاصی نیست که چرا ما هستیم. ولی از یه طرف دیگه هم اون وقت تنها وظیفت میشه سرویس دادن به بقیه آدما، یعنی فقط من اگه بتونم یه کاری بکنم زندگی برای یعنی تمام هم‌مقام من این باشه که یه کاری بکنم که زندگی فرزین بهتر بشه و فرزینم تمام هم‌مقامش باشه که نفر بعدی که تو کنارش تو زندگی، یعنی این مجموعه باعث میشه که یعنی واقعا باید بتونیم از خودمون بیخیال شیم و فقط یعنی اولش شاید اینو میخونی یکم کلیشه‌ای به نظر بیاد، ولی بعداً فلسفه قضیه که فقط باید به بقیه فکر بکنی و نگاه میکنی و اگر اینو همه به هم اینجوری نگاه بکنن واقعا دنیا گلستان میشه. واقعا میشه. و اینا رو من یواش یواش بهش اعتقاد پیدا کردم و دیدم و کلاً هم بحث تکنولوژی جذابیتش برای من اینه که اِوولوشن و پیشرفت به شکل بیولوژیکی داشت اتفاق میافتاد، فقط بیولوژیک یکم یواشه و حالا از بیولوژی به تکنولوژی تبدیل شده و ما داریم همچنان این روش رو میبینیم و مخصوصا که الانم که دیگه به ای آی اینا رسیدیم که دیگه اصلا بحثای واقعا فلسفیه، یعنی بحث مثلا واقعا بحثا دیگه بحث این نیست که تو دنیای تکی و با سر کار داری، یعنی واقعا مثل فیلم وستفورد داره کمک میکنه در هم تنیده است باش، نمیدونم فلسفه باش در هم تنیده است، اجتماعیات و نمیدونم مسائل در واقع
حقوقی، قراردادی، خیلی چیزای ابعاد عجیب غریبی داره که تک واقعا میون اون ابعاد شاید گمه. اصلا هوش مصنوعی باعث داره میشه که برای اینکه هوش مصنوعی رو داریم طراحی میکنیم و طراحی کردن هوش مصنوعی نیاز داره که نگاه کنیم به رفتارهای خودمون، داره باعث هم میشه که بیشتر خودمون رو بشناسیم و بیشتر خودمون رو بفهمیم و بیشتر بدونیم که چه چیزایی میره رو مخ انسان‌ها، چه کارهایی درسته، چه کارهایی غلطه. من میدونم چون ما قبل از اینکه این صحبت رو با هم داشته باشیم یه مدت زیادی طول کشید تا یکم ارتباطمون با هم برقرار بشه و یکم ستینگ و ستاپمون رو درست بکنیم. احتمال اینو میدم که خسته باشیم از صحبت کردن، مخصوصا شما. من که دارم واقعا لذت میبرم، یعنی من فکر کنم الان بچه‌ها تو کامنت ها حتما اشاره بکنن که من کمترین تو اولین پادکستم کمتر حرف زدم. ولی میخوام راجع به یعنی ما این همه من ریویو کردن رو دوست دارم و اینکه آدم صحبت بکنه بگه آقا این دغدغه‌هایی که داریم و هست، همه میدونیم، چون بعضی موقع انقدر کسی راجعش نمیگه، چون بعضی موقع این باور رو دارن که آقا دیگه گفتنش فایده نداره دیگه، همه میدونیم دیگه، ولی به نظر من گفتنش فایده داره. ولی من الان خیلی مسیج میگیرم مثلا آقا من میخوام از ایران برم، من میخوام انتخاب رشته بکنم، من دیگه واقعا نمیدونم راجع به ایران چیکار باید کرد. من نمیدونم الان آینده بعد از این مثلا قطعی اینترنت ها که دیگه سوراخش هم باز شده دیگه، راحت هر موقع خواستی. من ریمایند میکنم آقای رئیسی اومد گفتش که در دولت من رو دکمه قطع نمیده، با خنده و شوخی و لبخند و خودم هم میفهمم که چقدر جملات تبلیغاتیه و حالا که دیگه اینطوری شده و هیچ اعتمادی بین هیچکی با هیچکی نیست، الان فکر میکنیم ما الان چیکار باید بکنیم؟ یعنی شما الان فکر میکنید ما باید ایران بمونیم، ما باید همچنان ایران رو بسازیم؟ ما دیگه واقعا میدونیم با یه گونه‌ای طرفیم که اصلا صحبتاش منطقی نیست، یعنی قرار نیست من یه خوب داکیومنت کنم، خوب بحث کنم و خوب دلیل بیارم. ما الان چیکار باید بکنیم؟ من الان خیلی از بچهای دهه 80 دارن ایمیل میزنن که آقا ما واقعا نمیدونیم انتخاب رشته چیکار بکنیم، نمیدونیم ایران باید بمونیم، نمیدونیم سر کار بریم، و واقعا هم داریم میبینیم دیگه، یعنی واقعا آدمای به قول خودتون رول مدلی نداریم. الان چه تأثیری داشته این اتفاقاتی که تو ایران افتاده؟ یعنی من الان بچهای دیجی کالا و بچهای همه کمپانی‌ها و اینا دارن میرن دونه دونه و من واقعا هم الان یه جوری هم شده که کسی هم مونده باشه من شک دارم. بذار شوخی بکنم با امثال خودم که موندیم دیگه. یه چیزی البته قاعدتا شنیدی ولی نمیدونم حالا در پادکست پخشش بکنی دیگر یا نه. چی حذف نمیشه. اوکی. یه عده از ماها جمع میشیم دور هم و این جمله میگم احتمالاً جای دیگه هم به گوشت شنیده، میگن دیگه الان مهاجرت نخبگان نیست، ماندن پخمگان شده، یعنی اینجوری و اینا. متاسفانه یعنی با یه خنده بسیار تلخی این رو در واقع دارم الان میگم، امیدوارم به هیچ کسی بر نخوره، ولی به مسئله مهاجرت مسئله خیلی شخصیه. خب من انتخاب اونور زندگی کردن رو داشتم و مدت کوتاه اونور زندگی کردم که میتونستم ادامهش بدم، یعنی آپشن کارش رو داشتم، آپشن تحصیلش رو داشتم، و به دلایل شخصی خودم تصمیم گرفتم برگردم. مال صحبت بیشتر از 10 سال پیش هم هست، یعنی دهه 80 در واقع عمر من بوده. الان نگاه میکنم همچنان در واقع میگم کار درستی کردم، موندم، حال دلم علیرغم همه زخمایی که رو تنمه همچنان قابل تحمل برام، هنوز خوبه برام و اصلا هم نمیخوام شاید جدا بکشم بگم که مثلا من نمیرم هیچ زمانی و حتما همیشه تا ابد ایران میمونم و این حرف. اصلا این مدلی نمیخوام صحبت بکنم. من هم بی‌تعارف به آینده بچه هام فکر میکنم. در مورد خودم مثلا چیزی ندارم اونقدر مثلا پررنگ نیست، ولی من 2 دختر دارم، 4 ساله 1 ساله، که برام آینده اونها الان شاید مهمترین چیز زندگی است، کما اینکه خیلی دیگه هم واقعا به خاطر بچه هاشون یه زمانی مهاجرت رو در واقع تصمیم گرفتن انجامش بدن. ولی اینم برات بگم جالبه، احتمالاً من روزی که رفتم با آقای مهندس خانساری و پدرام سلطانی صحبت بکنم، این دو بزرگوار در واقع توی هیئت در واقع نمایندگان قبل اتاق هیئت رئیسه بودن و در واقع ائتلاف رو این 2 بزرگوار
رهبری میکردن و راهبری میکردن. و خب اینکه کی در ائتلاف باشه یا نه رو این دو بزرگوار تصمیم میگرفتن، یا شاید مهمترین بخش تصمیم اونها بود. یه مصاحبه‌ای در واقع گذاشتن. من قبلش رزومه رو یکی از دوستانم داده بود به اونها و توصیه کرده بود که لطف کنن من رو ببینن. من جلسه رفتم دفتر مهندس و پدرام عزیز هم اونجا بودن. از من دکتر سلطانی پدرام پرسید که فرض شما واسه چی میخوای بیای اتاق و دنبال چی هستی که اومدی اتاق، در واقع کاندیدا بشی و حالا بری هیئت نمایندگان که چی کار کنی. من جواب اون موقع رو میگم که به دکتر چی گفتم و واقعا حرفی بود که ته دلم بود و الان دو به شکم که انتخابات دور جدید برم یا نه با توجه به شرایط، ولی واقعا اگه بخوام برم همچنان به همین دلیل بخوام برم. و به پدرام چیزی که گفتم این بود که دکتر من چند شب پیش اولین شبی بود که دخترم، اون موقع یه دختر داشتم، دختر بزرگم تازه به دنیا اومده بود، چند ماهه بود و گفتم که چند شبی هست که برای اولین بار دخترم رو چند شب پیش جدا کردیم از اتاقش رو از اتاق خودمون. خب بچه‌ها اولش چند ماه اول کنار پدر مادر میخوابن برای اینکه پدر مادر مراقبشون باشن که خدا نکرده خفه نشن تو خواب و اتفاقای بد براشون نیفته، دور از جون همه بچه‌های همه مخاطبینمون. و از یه جای به بعد خب حالا روانشناسا توصیه میکنن که پدر مادر بچه رو جدا کنن که دیگه یواش یواش استقلال بتونه براش شکل بگیره. شب مثلا 3-4 شب قبل از اون جلسه‌مون ما برای اولین بار سارا دخترم رو جدا کرده بودیم، توی اتاق دیگه میخوابید، کمتر از مثلا 20 متر اونورتر از ما. و به دکتر گفتم که دکتر، همسر من اون شب تا صبح نخوابید و همه همغم من بر این بود که آرومش کنم، اضطراب رو ازش بگیرم که در واقع کنارش بخوابه، که بتونه بخوابه و بهش بگم که مثلا بچه‌مون فقط یه اتاق اونورتره، 2 تا اتاق اونورتره، یه دیوار بینمون فاصله است و تو همین خونه است، همین جاست، هر موقع بیدار بشه مثلا صداش رو بشنویم میریم، تازه بیدار میشیم بهش سر میزنیم، بخواب، استراحت کن، تو مادری داری بچه شیر میدی، نمیدونم خوابت هنوز منظم نشده، هنوز مثلا چند ماهی بیشتر از زایمانت نگذشته و خیلی به استراحت نیاز داری. گفتم من برای اولین بار حال پدر و مادرهایی رو فهمیدم که بچه هاشون کیلومترها و هزاران کیلومتر اونورتره و اراده بکنن نمیتونن از خواب بلند شن و برن روی ماه بچهشون رو ببینن و مطمئن بشن که خوب خوابیده و آروم خوابیده و اینها. و من میخوام بیام در اتاق بازرگانی شاید آخرین تلاش هام رو و شاید هم ادامه دار تلاش هام رو بکنم برای اینکه اطمینان پیدا بکنم که هر کاری از دستم برمی اومد در این سرزمین کردم، در چارچوب ارزشی و رفتاری خودم. البته هر کاری از دستم برمی اومد کردم برای که دخترم یا بچه هام آپشن ماندن در ایران داشته باشن. اصلا نمیگم مجبورشون بکنم بمونن یا مجبورشون کنم برم. من احتمالاً امیدوارم، یعنی اینقدر هنوز آدم فرهیخته‌ای باشم که به هیچ کدوم از دو شق مجبور نکنم بچه‌مو و بتونم در واقع به خودم و نفس خودم غلبه بکنم و به دخترم آزادی تصمیم گیری بدم که کجا زندگی بکنه، کجا درس بخونه، کجا ادامه در واقع حیاتش رو بده، که یک بار این حق رو داره پس بهترینش رو برای خودش انتخاب بکنه. ولی میخوام این تلاشم و آخرین تلاش ها بکنم برای اینکه این بچه آپشن موندن در ایران رو داشته باشه و اینجوری نباشه که بای دیفالت جوابش این باشه که باید بروم. این جواب بود که اون موقع دادم. در نتیجه همچنان هم نگاه همینه که هر تلاشی بتونم بکنم که دختر من و دختران و پسران دیگه این سرزمینی که میشن خواهربرادرای کوچیکتر من آپشن موندن داشته باشن، یا لااقل در واقع کورسویی از امید برای موندن داشته باشن. ولی واقعیت اینه که اگه کسی الان به این جنبندی برسه که من دیگه نمیتونم ادامه بدم یا سختمه یا دیگه برای آینده بچم نگرانم یا نمیدونم به دلیل هوایی که مثلا آلودگیش امسال دیگه میگن اسب نفس بریده را طاقت تازیانه نیست دیگه، آخه بابا این دیگه
یه هواشو چه کار کنیم، دیگه طرف نمیتونه نفس بکشه، حالا مثلا همه محدودیت ها رو تحمل کنه، همه سختی ها، ناملایمت ها، نفس نمیتونه بکشه طرف دیگه. نمیدونم خیلی هم ممکن واقعا در پارادایم شخصی زندگیشون چاره‌ای جز رفتن نداشته باشن و هیچ خورده به هیچ کدوم از دو سمت نمیتونم بگیرم. ما چون نگران پیشرفت ایرانیم یعنی چون ایران داره پیشرفت میکنه با سرعت زیاده که ما داریم غر میزنیم دیگه، چون همه چی خوبه. یه کار رو درست واقعا نکردن. من هرچی واقعا فکر می‌کنم، نه اقتصاد رو درست کردن، نه هوا رو درست کردن، نه جامعه هپی درست کردن، نه کارایی که خودشون میخواستن رو کردن. یعنی من واقعا باورم نمیشه. یعنی من واقعا من فقط به خاطر اینکه دلم خنک بشه بگم نالایق ترین، نادان ترین، بی سوادترین، دوست ترین، شیاد ترین، بی غیرت ترین آدم افتادن روی کشور ما و نذاشتن حتی بچهای فوق العاده باهوشی که الان دارن توی ایران کار میکنن حتی بتونن کشور خودشون انتخاب بکنن، توش بمونن و کمک بکنن. ولی من واقعا همچنان امیدوارم که به زودی خیلی زود ورق برگرده و ماها هنوز منتظریم. یعنی ولی این بار میدونیم مثلا من نظرم چیه، فرضی مثلا ماهایی که اومدیم اینور و الان استارتاپ های خودمون رو داریم ران میکنیم و بعد از چندین بار خطا که خیلی هم خوبه، من خودم توی یکی از جاها خوندم که خودت هم با خطا کردن و اشتباه کردن خیلی عجیبی، یعنی اصلا یاد گرفتیم که باید هی تون اشتباه کنیم و بلند شیم. و تا زمانی که موقعی که شرایط مهیا شد که دوباره برگردیم و مثلا بیزنس ها و استارتاپ های جدیدی تو کشور درست بکنیم، خیلی هم از صفر شروع نکنیم، مثلا با سرمایه بیایم، با کانکشن هایی که اینجا ساختیم بیایم، با نتورک بیایم. یعنی بوتسترپ خیلی وقت نداریم بکنیم متاسفانه، چون اگه بخوایم بیایم باید خیلی سریع دوباره کشور رو بسازیم. آره یک دو بار ازت شنیدم ترجیح میدی که به اندازه فکر کنم کلمه ایلان ماسکی به کار بردی، گفتی اینقدر داشته باشم که بیام بذارم و بسازم. چون الان حوصله‌ام ندارم بیام بخوام برم پول ریز بکنم و دوباره برم با سرمایه گذار بحث بکنم چون این داستانه که داریم میگیم من خودم همه زخماشو خوردم. یعنی مثلا این دلار 4200 تومانی که گفتی، من سهام ریحونمو فروختم. من موقعی که شرایط خیلی خوب بود فروختم و سهام خود منو سراوا از من خرید. یعنی مثلا منم اینطوری بودم که دو به شک هم بودم نفروشیم، اگه ما سراوا سرمایه گذار خودم داره میخره یعنی حتما برنامه‌های آی پی او اینا تو برنامه است، ما هم داریم مفت داریم میفروشیم. ولی دیگه چون باید برمیگشتم به خاطر شرایط سیتیزنشیپی اینجا و ما تمام قراردادهامون به یورو بود، به خاطر اینکه اینقدر تومن فلاکچویشن داشت، گفتیم آقا پس ما دیگه دست میدیم روی یورو که دیگه با هم هی بحث نکنیم اینقدر قیمتشه و اینا. و من امضا کردم و من اومدم. یعنی من حتی با آرگومنت اینکه آقا پس لطفاً پول سهام منو به بانک اینور من واریز کنی که من دیگه درگیر تبدیل مبدیلم نباشم، من اومدم اینجا. به من گفتن آقا ما با دلار 4200 بهت میدیم، تو همین دلاری که بانک اومده زده. گفتم یعنی پس تمام سهامی که من داشتم تقسیم بر 4200 دیگه، به همین راحتی. یعنی بهونه هم، حالا از یه طرف میگی بهونه، از یه طرف میگی خب حقم دارن، ولی از یه طرف هم اینجوری که به من چه، و اصلا نمیدونی دیگه. بعد خب این اعتماد اینجوری از بین میره دیگه. چجوری از بین میره اعتماد؟ همینطوری از بین میره و واسه همین دیگه حوصله ندارم بیام از این یعنی من دیگه نمیخوام که من 4200 رو نمیگفتم، روی یکی از زخمای تو نمک نمیپاشیدم. ولی کلا میخوام بگم که در آینده حداقلش اینطوریه که من نمیخوام همچنان، چون یه سری اتفاقا میفته از دستت خارجه دیگه. من حتی دنبال اینم که احتمال اینکه اون اتفاقا برام من بیفته رو کم بکنم، چون باز نمیخوام دوره بگم که ای بابا این بارم تقصیر من نبود. خب ولی مهم نیست تقصیر من نیست، ولی باز من دارم ضربه‌شو میخورم. من باید یه کار کنم که یه جوری بشه که باز احتمال اون که تقصیر من نیست گفتن رو کم بکنم. میفهمم. و امیدوارم که سریع بتونیم این کارو بکنیم و بیایم ایران هم شما رو ببینیم و اصلا کلا هم بچرخیم، یعنی اینترنشنالش بکنیم قضیه رو. امیدوارم روزای خوب برسه زود. خیلی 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 زود. فرزین عزیز خیلی خیلی ممنون. من خیلی لذت بردم، واقعا حال کردم، انرژی گرفتم باهات صحبت کردم و امیدوارم که دوباره بازم بیای با ما صحبت بکنی و ایشالله که دفعه بعدی که صحبت میکنیم از عددا رو به بالا و همه چی سبز صحبت بکنیم. ایشالله. سبز پوشیدم با امید آینده دیگه. دم شما گرم. من که دیگه تاریک شدم، شب شدم. خوش باشی، مراقب خودت باش. ممنون. خب من الان اینو استاپ